همه اینها یک طرف، اون نیاز اسرائیل به احیای تصویر بازدارندگی و نیاز راست افراطی و نتانیاهو به استمرار جنگ، همه اینا یک طرف. یعنی این دو عامل به نظر من توان چربیدن بر همه اون هفت عامل رو داره. اسرائیل چاره‌ای نداره جز یک جنگ کنترل شده در جنوب رو انجام بده. اما آیا این به این معنی است که اگر اسرائیل ورود کرد پیروز خواهد شد؟ تجربه‌های قبلی جنگ اسرائیل در لبنان به نظرم قابل بازخوانی هستش. صهیونیست‌ها به یک بازه زمانی دیگه هم نظر دارن و براشون کارایی داره، یعنی یک تقویم تاریخی. اون هم نیمه آبان ماه انتخابات ریاست جمهوری آمریکاست. اعتقاد نتانیاهو این هستش که حالا به تعبیر ما به ضرب المثل فارسی از این ستون به اون ستون فرجه. اساساً هم یکی از دلایلی که امریکایی‌ها و فرانسوی‌ها، در واقع امریکایی‌ها با واسطه و فرانسوی‌ها بی واسطه پاشنه در سفارتخونه‌های منطقه‌ای ما خصوصا لبنان رو کندن، از بس که پیام میدن که خواهان خویشتن‌داری حزب الله هستن. ترس از این استراتژی هست. این استراتژی چیه؟ من اسمش رو گذاشتم تهدید نامتوازن ترکیبی. توقف جنگ رو حزب الله گره زده به پایان جنگ در غزه و رفح. اسرائیل پایان جنگ رو گره زده به عقب نشستن حزب الله به شمال لیتانی که خب اولی رو حزب الله اسرائیل نمیپذیره، دومی رو حزب الله. میگم این موقعیت اره اینه برای دو طرف. یعنی در یک موقعیت واقعا بی‌نظیری هستیم که همه طرف‌ها در یک سر دوراهی بدون بازگشت قرار گرفتن. یعنی مدیریت این لحظه به نظر من ما در حساس‌ترین مقطع جنگ طوفان اقصی قرار گرفتیم که چطور مدیریت کنیم. اگر ما بتوانیم اراده رو تحمیل کنیم، پیروز خارج خواهیم شد که اساساً قابل مقایسه با تمام ادوار گذشته نیست. اگر هم نتوانیم که خب میتواند به یک شکستی منجر بشه که این شکست بی‌سابقه باشه. یعنی چی؟ خب یعنی ضربه اساسی به حزب الله وارد بشه. میتواند. حالا عرض کنم توی سناریوها، اگه میخواید تا الان وارد سناریوها بشم که بگم که سناریوهای محتمل چی هست. شما فکر میکنید که ممکنه رژیم از این فرصتی که سیاست داخلی ایران درگیر شده و حالا تا نمیدونم کی رئیس جمهور شه بعد بیاد حالا هیئت دولت، یعنی به هر حال درگیریه دیگه، ممکن از این فرصت بخواد سوء استفاده بکنه برای اینکه بگه حالا هرج و مرج ما بریم برای جنگ محتمل نیست از دید من، چون به درستی رژیم میدونه که تصمیم گیری در این لایه‌ها ربطی به لایه سیاسی در واقع دولتی در جمهوری اسلامی نداره. اما در حوزه عملیات‌های اطلاعاتی چرا بسیار فرصت مغتنمی است. من اعتقاد دارم اینه که بخشی از تنش‌های سیاسی پیرامونی در لایه انتخابات ریاست جمهوری اسلامی ایران در این دوره کاملا متأثر و رد پای صهیونیست‌ها رو میشه توش دید. 10 گام قابل تعریف بود برای جنگ رژیم صهیونیستی با لبنان. من فکر میکنم در گام 9 هستیم. یعنی گام 10 جنگ تمام عیاره؟ جنگ تمام عیار هست و احتمال جنگ بیشتر از عدم جنگ و درگیری هست. اما یه اما با اگرهای این درگیری داره که خب در ادامه خدمتتون عرض میکنم. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه شما مخاطبین عزیز برنامه تمام رخ. بعد از حادثه تلخ بالگرد و فقدان رئیس جمهور محترم مرحوم رئیسی، به سرعت کشور وارد یک فضای انتخاباتی شد طبیعتاً و در نتیجه ما نسبت به مسائلی که قبل از اون داشتیم، یعنی به حال فضای داغ اطراف خودمون، مسائل و چالش‌های منطقه‌ای، طبیعتاً مقداری فضای کشور ازش دور شد و بی‌توجهی نسبت به اونها صورت گرفت. این در حالیه که وضعیت چه بسا روز به روز داره بغرنج‌تر میشه و در آستانه تحولات مهمی هم قرار داریم. یکی از مهمترین این مسائل بالا گرفتن احتمال جنگ تمام عیار بین رژیم صهیونیستی و لبنان در نوار مرزی اونها هستش که این روزها در رابطه باهاش خیلی صحبت میشه. سوالات زیادی در این باره وجود داره. اینکه چی در ذهن مقامات اسرائیل میگذره، اینکه آیا مقاومت لبنان آمادگی مواجهه با این حمله و هجوم داره، وضعیت در جبهه داخلی در اسرائیل و در لبنان به چه صورت هست، محور مقاومت چگونه میخواد از لبنان در این حجم احتمالی حمایت بکنه و آیا اسرائیل قصد سوء استفاده از وضعیت آشفته سیاست داخلی کنونی در ایران رو داره؟ برای پاسخ به این سوالات امروز در خدمت 3 مهمان گرامی هستیم: جناب آقای هادی معصومی زاره، جناب آقای علی صمدزاده و جناب آقای الله کرم مشتاقی که به صورت مجازی در خدمتشون هستیم. من با اجازه از 2 مهمان عزیز سوال رو با جناب مشتاقی شروع می‌کنم. جناب مشتاقی، من حالا یه سوال مشترکی دارم از هر 3 بزرگوار در همین راند اول صحبتمون
که میخوام اگه لطف کنید خیلی کوتاه بهش جواب بدید، بعد حالا تفصیلش بماند برای در طی صحبت‌ها. و اونم اینه که شما چقدر احتمال میدین جنگ تمام عیاری به زودی بین لبنان و اسرائیل آغاز بشه؟ و اما از این سوال که بگذریم، سوال اختصاصی که در واقع از حضرت عالی داشتم اینه که شما در تمام 9 ماه گذشته که در واقع بعد از طوفان الاقصی که حزب الله لبنان، مقاومت در لبنان با رژیم صهیونیستی در مرزهای شمالی درگیر بودند، شما در لبنان حضور داشتید. خب حزب الله لبنان اهدافی رو دنبال می‌کرد و در تمام این مدت پر از زد و خورد و رفت و برگشت و اینها بود. شما چطور دیدید این وضعیت 9 ماه گذشته رو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت جناب عالی، عزیزانی که صدای ما رو میشنوند و اساتید حاضر در استودیو. من فکر میکنم برای ورود به پاسخ به این سوال خوبه که فضای حاکم بر سران مقاومت، حداقل کسانی که در لبنان بودند، رو چند ساعت بعد از طوفان الاقصی با هم دیگه مرور بکنیم و ببینیم در چه فضایی بودن. یکی این که همه در شوک بودن، یعنی یه اتفاقی بود که برای همه تازگی داشت. کسی انتظار چنین حجمی از عملیات رو توسط مقاومت فلسطین نداشت. البته که خود حماس مستحضر 1 ماه قبل از این عملیات مانور رکن شدید 3 رو برگزار کرده بود و بازسازی کرده بود حمله به سرزمین‌های اشغالی رو. مسئله دوم اینه که سران مقاومت میدونستند که اسرائیل یه واکنش هیستریک هیجانی جنایتکارانه‌ای رو خواهد داشت و مستمراً ادامه خواهد داشت. این در واقع اقدام رژیم صهیونیستی. سوم اینه که امریکایی‌ها و مجموعه غرب حتما و با تمام قوا از اسرائیل حمایت خواهند کرد، مضافه بر این که اینها مخالف شعله ور شدن غرب آسیا در این برهه هستند. نکته مهمی هم که اینجا ما باید در تحلیل ها بهش توجه بکنیم اینه که ما ابزارهای خودمون رو در واقع در نظر میگرفتیم. ما با یه جنگ وسیع تاریخی منحصر به فردی مواجه بودیم و با ابزارهای محدودی که در دسترس داشتیم، در دستمون بود. حزب الله باید تصمیم میگیره چه استراتژی رو به کار برد. استراتژی که من اسمش رو تناسب و تدرج میذارم، یعنی استفاده از امکانات به صورت گام به گام. حزب الله در روز دوم، یعنی در واقع 16 مهر ماه، عملیاتی رو انجام داد، عملیات و نفوذ توسط گروه‌های مقاومت فلسطینی. یعنی خودش هیچ اقدامی نکرد. 5 از رزمندگان فلسطینی وارد سرزمین‌های اشغالی شدن که البته 3 تاشون به شهادت رسید، یکیشون زخمی شد. ببین از روزهای بعد ما می‌بینیم گام به گام حزب الله با همین سیاست پیش رفت. ببینید تا 10 روز اول که منطقه همچنان در شوک بود، کشورهای عربی هیچ واکنشی نشون نمیدادن الا شهید امیرعبداللهیان که جمله منطقه‌ای رو شروع کرده بود. تا 10 روز اول حزب الله فقط در واقع تأسیسات جاسوسی و رصد رژیم صهیونیستی که در مرز، در نقطه صفر مرزی بود رو هدف قرار میداد بدون اینکه بخواد کشته ای از دشمن بگیره. در گام بعدی اومد در واقع پادگان‌های نظامی در عمق شاید 1 کیلومتری، مستحضر این که سرزمین‌های اشغالی در مرزی که با لبنان داره حداقل 70 شهر و شهرک وجود داره و به همین میزان هم پادگان نظامی. حزب الله شروع کرد اینها رو مورد هدف قرار دادن، باز هم بدون اینکه کشته ای از دشمن بگیره. این گام بعد رو که من عرض میکنم، این گام‌هایی رو که من عرض میکنم متناسب با جنایتی بود که رژیم صهیونیستی در غزه رقم میزد. سید حسن نصرالله در اولین سخنرانیش گفت که تا زمانی که این جنایت ادامه داشته باشه ما هم حمایت خواهیم کرد. گام به گام به شکلی که در گام سوم عرض کردم عمق 5 کیلومتر رو زدن، در گام بعد شروع کردن به تلفات گیری از دشمن. تا این برهه حزب الله سعی میکرد که حداقل شهرک‌ها و ساکنان سرزمین‌های اشغالی رو، اونایی که نظامی نیستن رو هدف قرار نده.
گام بعد این بود که نه خیر، حزب الله صراحتاً اومد شهرک‌ها و ساکنین شهرک‌ها رو مورد هدف قرار داد که موجب موج عظیم تخلیه شهرک‌ها شد. تا امروز من خلاصه عرض بکنم، تا امروز در واقع ما شاهدیم که حزب الله 9 گام رو به صورت گام به گام و تدریجی پیش رفته. شاهد استفاده از سلاح‌های در واقع سلاح‌هایی هستیم که حزب الله به تازگی داره به نمایش میذاره. به گمان من، به تصور من 10 مرحله یعنی 10 گام قابل تعریف بود برای جنگ رژیم صهیونیستی با لبنان. من فکر میکنم در گام 9 هستیم. در یعنی گام 10 جنگ تمام عیاره؟ جنگ تمام عیار هست و نمیدونم الان عرض بکنم یا در ادامه. اینو خیلی کوتاه بفرمایید، بعد حالا بقیه بریم برای در واقع سری بعد که فکر میکنید وارد این گام 10 خواهیم شد یا اینکه معادلاتی که برقرار داره میکنه مقاومت میتونه باعث جلوگیری از این اتفاق بشه؟ به گمان من آن چیزی که روی کاغذ و حتی میدان شاهدش هستیم، احتمال جنگ بیشتر از عدم جنگ و درگیری هست. اما یه اما و اگرهای این درگیری داره که خب در ادامه خدمتتون عرض میکنم. دست شما در نکنه. جناب آقای معصومی، یه سوال خیلی مهمی که اینجا مطرح میشه اینه که رژیم صهیونیستی در حالی که همین الان درگیر در غزه و نتونسته مسئله خودش رو اونجا حل بکنه و بحث حمله به رفح پیش اومد، اینو همچنان باز نگه داشته، معلوم نیست میخواد حمله کرده نکرده، میخواد ادامه بده و اهدافش همجوری روی هواست. ما یهو شاهدیم که اینطور جدی فضا به سمت حمله تمام عیار برای لبنان میره. به نظر شما چه معادلاتی در جنگ اتفاق افتاده؟ چه اتفاقی در جنگ افتاده یا چه اتفاقی در فضای داخلی رژیم افتاده که توجیه میکنه همچین حرکتی و آیا این فقط مثلا یه شوه برای عبور از این مرحله یا اینکه در واقع یک هدف و انگیزه واقعی پشت سرش وجود داره به نظر شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب دارم خدمت شما بینندگان عزیز و مهمانان گرامی، سروران ارجمند. من یه مقدمه رو عرض میکنم و بعد در خصوص انگیزه های رژیم از حمله احتمالی به لبنان به 2 نکته اشاره خواهم کرد. ببینید، اساساً تأسیس رژیم جعلی اسرائیل یا اساساً اسرائیل بر پایه 2 تصویر تأسیس شده. یعنی این دولت جعلی اگر ما خوب دقیق بشیم در واقع دهه‌های ابتدایی قرن میلادی گذشته بر پایه 2 تصویر ساخته شده و حیاتش ادامه پیدا کرده. یک تصویر تأسیسی است، من بهش میگم تصویر تأسیسی، و 2 تصویر استمراری. تصویر تأسیسی، حالا من در برنامه‌های مختلفی در این چند ماه به این اشاره کردم، در واقع اون تصویر مظلومیت قوم یهود هستش که بیشتر با محوریت هولوکاست و کشتار یهودیان در اروپا در دوره جنگ جهانی دوم تبدیل شده به یک ابزار یا در واقع تبدیل شده به یک منطق برای مشروعیت بخشی به این دولت جعلی. یعنی چرا این دولت باید تأسیس شود؟ طبیعتاً نه حقوق بین الملل قبول میکرد، نه وجدان بشری قبول میکرد، هیچ چیزی قبول نمیکرد که شما اقوام مختلفی رو از سرتاسر دنیا جمع کنید، خاک رو از یک قومی بگیرید و در اختیار. خیلی بدیهی بود. اما اون تصویر مظلومیت، اون تصویر هولوکاست، تصویر کشتار در واقع به نوعی منطق مشروعیت بخشی به این دولتی بود که هیچ منطقی نداشت و هیچ وجدان بشری و هیچ اصل حقوقی این رو قبول نمیکرد. خب اون تصویر تأسیسی ادامه پیدا میکنه. این نیست که متوقف بشه بگیم اینجا تصویر تأسیسی دیگه کارش تموم میشه. نه، ببینید اسرائیل در تمام این دهه‌ها فیلم‌های متعدد، سریال‌های متعدد، تولیدات متعدد و در ادبیات سیاسی به شدت بر مسئله هولوکاست و بازنمایی و باز تذکرش در واقع یا باز گوییش در فضای افکار عمومی در جهان متمرکز بوده و خیلی جدی بوده در این موضوع. چون به هر حال هر نسلی که میاد این سوال براش دوباره تازه میشه. پس این باید ادامه پیدا کنه. اما این تصویر تأسیسی به تنهایی کافی نبود. شما میتونید به هر حال این منطق رو بیاری اما به دلایل متعدد دیگه زائل بشی. اسرائیل به یک تصویر دومی نیاز داشت از خودش برای این که بتواند بماند. اون میگیم تصویر استمراری و اون تصویر چیزی نیست جز
دکترین بازدارندگی، یعنی یک تصویر بازدارنده از خود در مقابل تمام دشمنان. و اسرائیل واقعا هم موفق بود. یعنی در این 76 سالی که از عمر جعلیش داره میگذره، شو یک نمونه کم نظیر از موفقیت در ارائه تصویر بازدارندگی از خودش بوده. خب جامعه پیچیده‌ای هستش، جامعه جعلی هست، دشمن ماست، ما طبیعتاً هیچ سر دوستی و آشتی باش نداریم و به هیچ عنوان به رسمیت نمیشناسیم. اما روی زمین باید اقرار کنیم. اقرار باید کرد که این جامعه بسیار موفق بوده در اینکه با تلاش و کوشش و پشتکار و البته حمایت‌های بی‌نظیر، یعنی حمایت‌های بی‌نظیر آمریکا و قدرت‌های غربی نبود، اسرائیل بارها تا لبه فروپاشی رفت. ولی این دوتا در کنار همه، یعنی آمریکا بارها این سلاح‌ها رو و این امکانات در اختیار دولت‌ها و ملت‌های دیگه هم تا اندازه قرار داده. اما باید اعتراف کرد که اسرائیلی‌ها به هر دلیلی جاش اینجا نیست، با سخت کوشی تلاش کردن این تصویر بازدارنده رو از خودشون نشون بدن و تقریبا در تمام جنگ‌هاشون هم تقریبا موفق بودن، به ویژه در جنگ‌هاشون با کشورهای عربی. خب اتفاقی که میفته چی هستش؟ این هستش که در ماجرای طوفان اقصی اسرائیل بر سر یک دوراهی میمونه. برای اولین بار بر سر یک دوراهی قرار میگیره. اگر بخواهد تصویر تأسیسی خودش رو، مظلومیت خودش رو حفظ کنه، تصویر دوم مخدوش میشه و از دست میره. اگه بخواد تصویر دوم رو احیا کنه، چون بازدارندگیش از بین رفت، یک گروه چریکی معدود راه افتاد، به سرویس ها شکست خوردن، برخلاف حالا این تصوری که آقا طلب بود، به هیچ عنوان اساسا در اسرائیل به دلیل ساختار متکثر امنیتی و سیاسی امکان چنین توانی و زدوبندی وجود نداره، چون بلافاصله کشف میشه و رسوایی و پایان عمر سیاسی. اسرائیل خیلی مثل ایران نیست که شما هر کاری بخوای بکنی بعد باز به هر حال در یک زدوبندهای سیاسی دوباره بفرما بیا یه خسارت‌های عظیمی به کشور وارد کن، بعد بیا در شبکه‌های تلویزیون یه چیزی هم طلبکار باشه از کشور. واقعا جامعه عجیب. اولمر تمام شد بعد جنگ 33 روزه. یک بار اسرائیل به افراد بیشتر فرصت نمیده و این از بلوغ و به نظر من پختگی نظام سیاسی این دولت جعلی هست و باید تحسینش کرد. شکست خوردن چون نتوانستن منطق و ذهنیت حماس رو و گروه‌های مقاومت رو بخوانن. خب اسرائیل سر این دوراهی مونده، رکن استمرار حیاتش هستش، اینو میخواد احیا کنه، باید اون رو فدا کنه و این اولین بار هستش در تاریخ رژیم. این در دوره‌های قبل هم این جنایت‌ها بود، در شهرک صبرا و شتیلا در بیروت این کشتارها انجام شد به واسطه فالانجا یا خود اسرائیلی‌ها. اما رسانه، ببین عنصر رسانه که اینطور بیداری ایجاد کرد، آگاهی ایجاد کرد، وجود نداشت. حالا در مرعا و منظر 2 میلیون نفر که همه موبایل دارن، اینترنت دارن، باید بمباران کنه، کشتار عظیم بکنه، نابود کنه و این منعکس میشه در افکار عمومی و دیدیم اثراتش رو که به چشم. خب در ماجرای طوفان اسرائیل تصمیم گرفت تصویر اول رو فدای تصویر دوم کنه. به خاطر همین هم است که به دلیل حجم جنایت‌ها به شدت تصویر مظلومیت قوم یهود مخدوش شد و به نظر من بزرگترین دستاورد طوفان اقصی تا الان همین هستش. این دستاوردهای نظامی به نظر من اساساً خیلی قابل مقایسه نیست. این مخدوش شدن تصویر تأسیسی یا مظلومیت قوم یهود و هولوکاست و غیره به نظر من نقطه عظیمت و یک نقطه عطف مهم است در فرایند مشروعیت زدایی از رژیم، در این پروژه در واقع زائل سازی رژیم. این اگر یه مقدار بلند مدت‌تر بخوایم نگاه کنیم، من منکر مسائل مادی، من میدونید من بسیار رئالیستم، یعنی در مسائل، در تحلیل‌ها سعی می‌کنم واقعیت‌ها رو ببینم، نمی‌خوام به اصطلاح امروزی‌ها جو بدم. اما این واقعیت هستش که اگر قرار بود اسرائیل روزی نابود شود و این نابودی بخشیش در گروه سخت افزار و آموزش نظامی و زیرساخت‌های نظامی و غیره بود، اما بخش مهمی دیگه، یعنی رکن دوم و مهمش زدن پایه‌های ظرفیت ادراکی و روانی لازم برای این زائل سازی است. بعد از چند دهه تبلیغات سنگینی که افکار عمومی رو در دنیا به خودش مشغول کرده، شما همین امروز در ایرانمون نمیتونید در خصوص هولوکاست به راحتی صحبت کنید. فلذا من میخوام بگم این جنایت سهمگین، این کشتار وحشیانه، این سبوعیتی که رژیم از خودش نشون داد از دید من کورکورانه نبود، آمدانه بود و انتخاب رژیم بود. چرا؟ چون گزینه‌ای نداشت، نمیتوانست هم مظلومیت خودش رو حفظ کنه و هم بازدارندگی خودش، پس یکی رو فدای دیگری کرد.
حالا رسانه دارم، دنیا میتونم بعدها در دهه‌های بعدی دوباره تصویر خودم رو بسازم. اما اگر بازدارندگی خودم رو احیا نکردم، از فردا هر گروهی، هر جنبشی، هر فردی در دنیا به خودش این اجازه رو میده که طوفان اقصا رو دوباره تکرار کنه. نقطه این مقدمه رو که عرض کردم، با این مقدمه وارد فضای لبنان میشیم و اون این هستش با این جمله که اساساً اسرائیل برای حمله به لبنان گزینه‌ای در اختیار نداره. حمله به لبنان اضطرار رژیم هست و نه گزینه رژیم. یعنی این نیست که اسرائیل فراروش دو تا گزینه داشته باشه، یکی حمله و یکی عدم حمله. عرض می‌کنم به دلیل یک سری تعارضاتی و دینامیکایی که در لبنان وجود داره. میگه اون تصمیمی که گرفته که به غزه به اون صورت حمله بکنه، مبنای اون تصمیم همین الان برقراره و نتیجهش میشه حمله به لبنان. به نوعی داره در واقع چکش رو اینجا نقل میکنه. تلاشش این بود که حزب الله رو و دیگران رو با این تصاویر چیکار کنه، از میدان به در ببره که خب موفق نشد، دلیل داشت. ولی حتما این فتمه از کشتار میتواند بر منطق و خوانش بازیگران جبهه مقاومت اثر گذاشته باشه. کما اینکه ترور آقای سید رضی رو ما داشتیم، ترور آقای ابو مهدی رو داشتیم. همه این در واقع ترورهای بسیار رکیک و توهین آمیز، یعنی در روز روشنبه کنسولگری ما، ناشی از این بود که اسرائیل به این جنبندی رسیده بود که در اون تصویر بازدارندگی دیگه موفق عمل کرده. یعنی دندون‌هاشو نشون داده، چنگال‌هاشو نشون داده، درندگی خودش رو به شکل اوریان در عرصه رسانه‌های اجتماعی به همه دنیا نشون داده، عامدانه. از دید من کماکان این عامدانه است. و حالا میام در کنسولگری میزنم، فردا سفارت رو میزنم، پس فردا در قلب تهران بزرگترین و عالی‌ترین مقامات شما رو هم میزنم و گردن هم میگیرم و نمیگیرم، بگیرم هم دیگه کسی این جرأت رو نداره. حالا اسرائیل اشتباهش در یه جای دیگه بود، در ذهنیت یک نفر رو در ایران نخونده بود که اون یک نفر با ورودش معادلات رو به نظر من به هم زد. خب حالا اینجا اسرائیل به نظر من به دو دلیل نیاز داره به لبنان حمله کنه. یک، احیای اون تصویر بازدارندگی هست. شما ببینید بعد از 76 سال اسرائیل بر سر دورایی قرار گرفته. اسرائیل در 1967 اگر اشتباه می‌کنم تصحیح کنید چون حافظه من خیلی حافظه خوبی نیست، در جنگ واسه کشور عربی در 3 جبهه همزمان جنگی، در هر 3 جبهه پیروز شد و خاک هر 3 کشور رو اشغال کرد. بخشای مهمی از فلسطین هم که کماکان دعوا هستش بر سرش، اونها رو مرزهای 1967 رو هم احیا کرد. امروز اسرائیل 9 ماه در مرزهای جنوبی لبنان مونده، نه تنها داخل نمیاد، مجبور نیروهاشو بکشه عقب که مورد هدف قرار نگیرن. نمیتواند به جنبندی برسد. این یعنی اینکه اون تصویر اسرائیل اومد غزه رو نابود کنه که به حزب الله هم و به ایران هم و به سایر اضلاع هم این پیام رو بده، اما جواب نداد به طور کامل. شاید به حد نسبی تا اندازه‌ای، اما طور کامل جواب نداد. حالا اسرائیل ببینید فقط خسارتش اونجا نیست. این اسرائیل نبود که با حزب الله شروع کرد بازی. این حزب الله بود که بازی رو شروع کرد. و بازی برای اسرائیل بازی بسیار زشتی هست. عامیانه‌شو دارم میگم. یعنی شما سر شوخی رو با من باز کرد، با یه گندلاتی در یک محله یه بچه‌ای مثلا با یه امکان حزب الله رو شما از لحاظ مادی، از لحاظ تکنولوژیکی، از لحاظ سخت افزاری با اسرائیل نمیتوانید مقایسه کنید. حالا ما میگیم آقا اسرائیل بله همه اینها قدرت حزب الله در چند معادله غیر مادی هستش، مدیریت جنگ، جامعه مقاوم، آستانه صبر بسیار بالا، منطق ایمانی و غیره. سخت افزاری مقایسه کنید، حزب الله مثل یه بچه است خود رژیم. سر شوخی رو حزب الله باز کرد در 8 اکتبر. اسرائیل کاری نداشت به حزب الله، نشسته بود من به تو کاری نمی‌کنم، به من چیکار داری تو؟ من دارم با اون می‌جنگم، تو به من چیکار داری؟ حالا در منطق مادی ظاهری قضیه اینکه قطعا بعد غزه تموم می‌شد سر وقت حزب الله میومد. حزب الله باید ورود می‌کرد. حزب الله شروع کرد. بعد 9 ماه در بدترین و سخت‌ترین شرایط رژیم رو نگه داشته، متحیر، وضعیت داخلی رژیم رو ملتهب کرده با اینکه جنگ 33 روزه اون فشار آورد. این 9 ماه فشار بسیار سنگینی رو بر مقامات اسرائیلی وارد کرد. اسرائیل باید بتواند به افکار عمومی خودش در داخل و به این پاسخگو باشه و دوم تصویر بازدارندگیش رو احیا کنه. والله حزب الله فردا بدون غزه آغاز کننده حمله خواهد بود. ببینید این اضطرار اسرائیل و نه گزینه اسرائیل. نکته دوم، نیاز راست افراطی و نتانیاهو و در واقع این راست افراطی ها هستش که ولو اینکه منفعت اسرائیل هم در جنگ نباشد، اینها ناچار به این هستن که ماشین جنگ رو ادامه بدن چون عمر سیاسی خودشون گره خورده. عرض کردم اسرائیل کشوری نیست مثل ایران نیست که به شما اجازه خطاهای مکرر بده. چرا؟ کشوری کوچک، فاقد عمق استراتژیک،
با دشمنانی که از هر طرف احاطه و محاصرهش کردن، دشمنانی که بسیار سرسختن. هر چقدر اسرائیل سرسخته، دشمناش هم به همون اندازه سرسخت هستن. اراده مصممی دارن. در این چند دهه توی به جای اینکه بیاد در داخل منطقه نفوذ کنه، در درون مرزهای دولت جعلی خودش محاصره شده به تمام معنای کلمه. خب این شرایط اگر با این وضعیت بخواد تموم بشه، آقای نتانیاهو و راست افراطی خب آسیب جدی دیدن. به نظر من نتانیاهو در هر شرایط عمر سیاسیش تموم داره، طول میده که بتواند بلکه یه فرجی بشه. به این دو دلیل اصلی، دلایل جانبی هم هست. به نظر من اسرائیل مضطر به حمله هست. حالا حد و کم و کیفش، شدتش، اصلا اینکه بشود یا نشود، من این رو از زاویه نگاه اسرائیل عرض کردم. حالا متغیرهای متعددی هست که میتواند مانع بشود یا میتواند بر شدت و عدت این در چه متغیرهای داخل اسرائیل چه بیرون اسرائیل مداخله کنه. دست شما در کنه جناب معصومی. من پس بخوام در واقع جواب اون سوال کوتاه هم داشته باشم، شما مثلا مشتاق احتمالاً موافقید که احتمال اینکه این حمله رخ بده بیشتر از اینه که عرض کردم قاعده بر اینه که جنگ رخ بده، اصل بر اینه که جنگ رخ بده مگر متغیری ممانعت کنه نه مخالفت. میگم آمریکا مخالفتش اثر چندانی نداره، باید اگر چیز هست ممانعت کنه، یک متغیر ممانع که حالا من فکر میکنم آنقدر این متغیر قوی وجود نداره. شاید برای جنگ تمام عیار، اما برای یک جنگ محدود کنترل شده ای که به حال اسرائیل بتواند تصویر خودش رو اندازه یا یک دستاوردهایی رو در زمین کسب کنه، به نظرم چنین متغیر تا امروز وجود نداره، تا این لحظه که صحبت می‌کنیم. جناب سمدزاده، نظرم همین نقطه ورود خوبیه به سوالی که می‌خواستم از شما بپرسم. حالا چه به لحاظ معادلات داخلی و معادلات جنگی و چه به لحاظ به طور مشخص معادلات بین‌المللی و موضع و اراده بازیگران بین‌المللی خارج از حالا فضای مقاومت و رژیم صهیونیستی، شما تحلیلتون اینه که چه در واقع عاملی میتونه بیاد این وسط و این نقش مانع رو بازی بکنه و اینکه اصلا موضع اینها چیه؟ اونا مدافع این جنگن، فرانسه، ایالات متحده، یا اینکه نفع اونا هم در اتفاق افتادن چنین جنگی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بنده خدمت اساتید بزرگوار و مخاطبین عرض سلام و ادب دارم. به نظر من یا به تعبیری که من میتونم بگم اینه که ما الان در داخل یه جنگ بزرگ قرار داریم راجع به این صحبت میکنیم که آیا این جنگ تمام عیار میشه، کل شؤون لبنان و رژیم صهیونیستی رو درگیر خودش میکنه یا نه. من اعتقادم این هستش که 2 هفته پیش اسرائیلی ها در لبه آغاز جنگ تمام عیار با لبنان بودن، البته در شکل دنبال این بودن که این عملیات تبدیل بشه به یک موج گسترده از عملیات هوایی که پیوست زمینی نداره و اون چیزی که مانع از وقوع این جنگ تمام عیار به این شکل شد عملیات پهپاد شناسایی حزب الله لبنان بود که فراز منطقه الجلیل و به خصوص شهر حیفا به پرواز در اومد و بلافاصله با پیوست سخنرانی جناب سید حسن نصرالله عملیات در واقع شناختی حزب الله تکمیل شد. اگر این دوتا نبود من تردیدی ندارم که عملیات گسترده هوایی اسرائیلی ها علیه لبنان آغاز میشد. این دو کار، مجموعه این دو اقدام که حالا راجع به جزئیاتش انشالله در ادامه صحبت میکنیم، کاملا محاسبات عملیاتی اسرائیلی ها رو مجبور به بازبینی و بازنگری کرد. اسرائیلی ها پنجشنبه قبل از عملیاتی که فکر میکنم اگه اشتباه نکنم یک شنبه بود که عملیات پهپاد حزب الله صورت گرفت، پنجشنبه اعلام کردن که ما طرحهای عملیاتی حمله به لبنان رو تصویب کردیم. تصویب طرحهای عملیاتی معمولا آخرین گامه برای آغاز عملیات نظامی، فقط در واقع زمان پشت بیسیم اعلام کردن و آغاز عملیاتی که محرمانه است و تکمیل نشده. وقتی پنجشنبه این اتفاق افتاد، جزئیات رو حالا حتما هم آقای مشتاقی بزرگوار هم آقای معصومی که تو منطقه حضور دارن بهتر از بنده میدونن، اما اسرائیلیا از ابتدای جنگ عملیات اخلال گسترده GPS در منطقه شروع کردن برای اینکه تسلیحات نقطه زن حزب الله مثل پهپادها، مثل موشک‌ها و سامانه‌هایی که با GPS کار میکنن دچار اخلال شده باشه. حزب الله هم از ابتدا سعی کرده که این اخلال رو با روش‌های دیگه‌ای جبران کنه. یکیش به دست آوردن مختصات لوکال اصطلاحاً، یعنی بدون اتصالات ماهواره‌ای نقطه هدف رو شناسایی بکنیم
محاسبات جدیدی بهش بدیم، به اون پرتابه بدیم و پرتابه مورد اصابت قرار بده. برای این شما نیاز دارید که دسترسی زنده‌ای، یک شناسایی غیر ماهواره‌ای صورت بدید. پهپاد حزب الله وقتی که اون عملیات رو انجام داد، در واقع این مختصات لوکال رو نشون داد که من به صورت لایو دارم. من الان میتونم حیفا رو ببینم بدون اینکه اتصال به GPS داشته باشم. حالا پرتابه‌های من میتونن برن به هدف اصابت بکنن. در واقع حزب الله در مقابل رو کردن طرح‌های عملیاتی اسرائیلی‌ها نشون داد که من هم در آستانه تصمیم شلیک به حیفا قرار دارم که در واقع به تعبیری میشه گفتش که قلب اقتصادی رژیم صهیونیستی است و از کار انداختنش یا مورد اصابت قرار دادنش جنگ رو به صورت آشکارایی وارد تنش تمام عیار میکنه. در مورد عملیات اسرائیلی‌ها دلایل متعددی برای این ورود میتونن داشته باشن که چرا جنگ رو تمام عیار بکنن. برخیشو دوستان اشاره کردن. یکی از برجسته تریناش این هستش که عملیات اسرائیلی‌ها در غزه تقریبا میتونم بگم به لحاظ عملیات مرسومی که در دستور کار ارتش بوده به اتمام رسیده. عملیاتی که در رفح الان داره انجام میشه دستاورد نظامی نداره. تقریبا به محاسبات نظامی حدود 10 روز تا 2 هفته دیگه کاری که اسرائیلی‌ها به لحاظ زمینی در رفح دارن انجام میدن به اتمام میرسه و روتین عملیات زمینی که در کل باریکه و نوار غزه صورت گرفته تکمیل میشه، چون حلقه باقی مانده از عملیات زمینی در 9 ماه گذشته فقط شهر رفح و محور فیلادلفی بود که خب این رو صهیونیست‌ها تکمیل کردن. پس پیروزی و تداوم عملیات نظامی زمینی در غزه معنایی نداره، توجیهی هم نداره و این دلیلی نمیتواند باشد برای اینکه مذاکرات تبادل اسرا یا شرایط امنیتی در رژیم صهیونیستی تداوم پیدا بکنه. پس دولت راستگرای نتانیاهو برای تداوم خودش که نیاز به شرایط بحران و بحرانی امنیتی داره، نیاز داره که بحران جدیدی خلق بکنه. اما این بحران باید یک توجیهات منطقی و یک ریسک واقعی داشته باشه. تنها نقطه‌ای که این ریسک واقعی رو برای صهیونیست‌ها به وجود میاره محور شمال و جبهه حزب الله هست و نکته‌ای که وجود داره اینجا البته این بخشی از منازعه سیاسی آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها هم هست. باید در نظر داشته باشیم که ما وقتی تقریباً 10 روز پیش استعفای بنی گانتز و آیزنکوت رو از کابینه امنیتی داشتیم، این اقدام به تعبیر صریح کارشناسان دولت رژیم صهیونیستی یک نوع اعلام جنگ سیاسی حزب دموکرات آمریکا به نتانیاهو برای فروپاشی کابینه بود. اقدامی که بلافاصله بعدش نتانیاهو اومد صورت داد این بود که کابینه امنیتی رو به صورت کامل منحل کرد. یعنی مداخله سایر جریانات اپوزیسیون و سایر در واقع طیف‌های سیاسی که در دولت حضور ندارن در جنگ رو کاملا از بین برد و حتی ظرفیت تصمیم گیری به جناح‌های داخلی خودش هم نداد، چون امثال بنگویر دنبال این بودن که کابینه امنیتی باقی بمانه، حالا اون دوتا که عضو نیستن ما بریم عضو اون کابینه بشیم. انحلالش به معنی این بود که دیگه ضرورتی نداره، ما اینجا تصمیم جمعی قرار نیست بگیریم و دولت و اون نفرات امنیتی که پرونده رو مدیریت میکنن یک جانبه میتونن تصمیمات رو پیش ببرن. نتانیاهو گاردی که داشت و تلاشی که کرد طی این 10 روز گذشته این بود که به آمریکایی‌ها این مفاهمه رو به وجود بیاره که اگر شما در چارچوب سیاست‌های منطقه‌ایتون فشار میارید به محیط داخلی رژیم که اثرگذاری بکنید و مثلا کابینه راستگرا دست از تداوم عملیات نظامی در رفح برداره یا غزه متوقف بشه و به یه مصالحه‌ای برسیم، متقابلا من هم میتونم با آغاز کردن یک جبهه جدید که جنگ رو از حالت جنگ نقطه‌ای در داخل سرزمین‌های اشغالی خارج میکنه، بین دو در واقع جغرافیای سیاسی جدید اتفاق میفته، آمریکا رو وارد یک بحران بین‌المللی جدید بکنم که در آستانه انتخابات ریاست جمهوری آمریکایی‌ها این فشار بسیار گسترده‌ای برای بایدن ایجاد میکنه. در واقع نوعی عملیات انتقام سیاسی محسوب میشه توسط نتانیاهو برای کمپین سیاسی بایدن. آغاز کردنش اما برای نتانیاهو دارای ریسک هایی است. یعنی آیا نتانیاهو میتونه این جنگ رو آغاز بکنه و تمام ریسکش رو هضم بکنه؟ حتما نه. اما میتونه این با آستانه این جنگ بازی بکنه و فشار بیاره به دولت بایدن برای اینکه اونها همون عملیات سیاسی که در مقابل دارن برای نتانیاهو انجام میدن اون رو کاهشش بدن یا تا حدی متوقفش بکنن. یکی از نکات برجسته‌ای که اتفاق افتاده این هستش که حزب الله فارغ از این متغیر بدون معطل ماندن به این جنگ سیاسی که
ربطی به در واقع محور مقاومت نداره، اما برخی مقامات سیاسی در کشورهای همین محور مقاومت علاقه‌مندن به این که ما به این متغیرها سرگرم بشیم و اینها، اقدام عملیاتی انجام داد و طرح عملیات نظامی اسرائیلی‌ها رو دچار خدشه کرد. در بیان جناب سید حسن نصرالله تو سخنرانیشون این بود که هر گونه تعرض نظامی گسترده صهیونیست‌ها به خاک لبنان مساوی خواهد بود با آزاد شدن بخش‌هایی از الجلیل. یعنی جناب سید و حزب الله این سناریو رو از دستور کار اسرائیلی‌ها خارج کردن که جنگ تمام عیار منهای سناریوی زمینی قابل تحققه. اسرائیلی‌ها بسیار جدی به این طرح فکر می‌کردن که این دو تا با هم ببین اسرائیل خب شما گفتید که اسرائیل به دنبال جنگ تمام عیاره اما به صورت هوایی بدون ورود زمینی. بله. نکتهش اینه که آرایش نظامی زمینی رو در جدار مرز فراهم می‌کنن اما ورود زمینی به لبنان نمی‌کنن. اتفاق دومی که رقم می‌خوره بمباران هوایی در مناطقی در لبنان اتفاق میفته که زیرساخت‌های اندک و موجود در واقع لبنان رو مورد اصابت قرار میده. ببینید زیرساخت‌های مدنی یا نظامی؟ نه، زیرساخت‌های مدنی، چون اسرائیلی از قبل اعلام کردن که دکترین ضاحیه رو در مقابله با لبنان در پیش میگیرن که این مبتنی بر تخریب گسترده زیرساخت‌هاست. تعبیر صهیونیست‌ها این هستش که تو این 9 ماه گذشته ما هرچی جنوب رو زدیم که اینا مناطق حزب الله هست که سرمایه اجتماعی حزب الله در این بخش‌ها قرار داره، اینها به واسطه اون پایداری فرهنگی که دارن پا پس نکشیدن، ماشین نظامی حزب الله در حال پاسخ متقابله. اما اگر سایر طوایفی که این میزان پایداری سیاسی رو ندارن، زیرساخت‌های اونها مورد اصابت قرار بگیره و اونها تولید کننده فشار سیاسی اجتماعی بشن بر محور مقاومت، این میتواند بخشی از شروط مورد نیاز اسرائیلی‌ها و آمریکایی‌ها در لبنان رو از طریق فشار سیاسی داخلی لبنان تأمین کنه. برای این کار نیاز هست که شما یه عملیات گسترده هوایی انجام بدید، زیرساخت‌های موجود لبنان رو مورد اصابت قرار بدید که تولید فشار بکنه. حزب الله به درستی این رو تشخیص داد و معادله جناب نصرالله کاملا این رو هدف قرار داد. اعلام کرد که هر عملیات گسترده‌ای در خاک لبنان اتفاق بیفته ما عملیات زمینی رو آغاز می‌کنیم. مثلا ما حزب الله منتظر نمیمونه که زمینی اسرائیلی‌ها وارد بشن. در مورد عملیات زمینی ویژگی که وجود داره این هستش که 9 ماه عملیات زمینی صهیونیست‌ها در غزه یک فرسودگی بسیار قابل توجه برای بدنه رزم صهیونیست‌ها به وجود آورده. آمارهایی که کتمان می‌شده الان داره خودشو نشون میده. اسرائیلی‌ها برای جنگ در لبنان به استعداد 3 لشکر نیروی زمینی نیاز دارند که بخش قابل توجهی از اینها نیروهای احتیاط هستند. قانون جدید سربازی که تصویب کردن که نیروهای حریدی رو سربازگیری بکنن، این یه فشار بسیار برجسته و قابل توجهی به کابینه نتانیاهو میاره، چون اصلا ائتلاف نتانیاهو با حریدی هاست و متضمن این بوده است که شروط حریدی ها، شروط این طوایف در واقع یهودیان ارتدوکس، اولترا ارتدوکس صهیونیست رو بپذیره. یکی از شروط این هستش که اینا سربازی نرن و بخشی از نیروهای ذخیره نباشن. به واسطه فرسایش گسترده‌ای که در بدنه رزم نیروی زمینی در طی 9 ماه گذشته صورت گرفته، هم در جبهه جنوب هم در جبهه شمال، الان اصلا ارتش بدون سربازگیری از این بخش از جامعه قابلیت تداوم عملیات نظامی نداره. حزب الله به درستی این رو درک کرده که اضافه کردن معادله زمینی به هر نوع سناریوی جنگی در برابر صهیونیست‌ها طرح‌های عملیاتی رو از دستور کار خارج میکنه. چرا؟ چون اصلا کششش برای در واقع جامعه داخلی صهیونیست‌ها وجود نداره. این یه نکته دومی که می‌خواستم خدمتتون عرض بکنم این هستش که صهیونیست‌ها به یک بازه زمانی دیگه هم نظر دارن و براشون کارایی داره، یعنی یک تقویم تاریخی. اون هم نیمه آبان ماه انتخابات ریاست جمهوری آمریکاست. اعتقاد نتانیاهو این هستش که حالا به تعبیر ما به ضرب المثل فارسی از این ستون به اون ستون فرجه. با دولت بایدن نتونستیم کار بکنیم، اما اگر بتونیم تداوم بدیم عمر سیاسی این دولت رو تا زمان انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، اگر ترامپ در ریاست جمهوری پیروز بشه و انتخاب جمهوری خواهان بر سر کار بیان، ما این قدرت انتخاب رو داریم که یک سطح جدیدی از رایزنی‌های سیاسی رو سمت آمریکا رو به ما کم میشه. بله. و البته باز به واسطه در واقع تنش فردی که بین ترامپ و نتانیاهو بعد از شکست ترامپ در انتخابات 2020 صورت گرفته، این یه چالش هایی هم داره. اما در هر صورت نتانیاهو با توجه به اینکه سرنوشت سیاسی خودش رو با توقف عملیات نظامی پایان یافته تصور میکنه که نکته بسیار دقیق و درستی بود آقای دکتر معصومی هم اشاره کردن،
دنبال این هستش که به هر حال این عملیات نظامی رو تداوم بده یا فشار و تنش نظامی رو تداوم بده تا این تاریخ. اما توی این بازه زمانی آیا اسرائیلی‌ها امکان عملیات زمینی برای لبنان رو پیدا خواهند کرد؟ به نظر من کامل پاسخ منفی است. سناریوی ورود حزب الله به آزادسازی الجلیل یا بخش‌هایی حتی از جلیل، از منطقه الجلیل، برای صهیونیست‌ها قابل تصور نیست. صهیونیست‌ها بعد از حضور حزب الله در جنگ سوریه در محافل نظامی در واقع امنیتیشون این تعبیر رو دارن که حزب الله در جنگ در سوریه این رو به این فناوری و این دانش نظامی دست پیدا کرد که زمینی رو تصرف بکنه، تثبیت کنه و این رو از دست نده. تا پیش از جنگ در سوریه حزب الله این رو به صورت عملیاتی در روی زمین امتحان نکرده بود، علل خصوص زمینی که زمین خودش نیست. نگرانی برجسته صهیونیست‌ها این هستش که با واسطه عملیات 9 ماهه‌ای که حزب الله در شمال انجام داده، زیرساخت‌های نظامی اسرائیلی‌ها اونجا آسیب دیده. ضمناً غیر نظامیان در مناطق شمالی منطقه رو تخلیه کردند. این بستر بهترین جغرافیا برای حضور عملیاتی و نظامی حزب الله به صورت نامتقارن رو فراهم میکنه و حزب الله این رو قبلا در جنگ سوریه تمرین کرده و پاسخدهی به این تبدیل میشه به یک چالش جدیدی که در تاریخ رژیم صهیونیستی سابقه نداره و این میتونه ریسک صهیونیست‌ها برای آغاز عملیات نظامی رو صدچندان افزایش بده. پس خیلی کوتاه شما در واقع پاسختون به اون سوال اولیه ما اینه که با توجه به معادله‌ای که مقاومت اونجا تصویر کرده، احتمال رخ دادن جنگ حتی در حد هم بدون ورود زمینی با حمله هوایی پایین‌تر است. پایینه، اما این نکته ابتدایی رو خدمتتون عرض کردم که ما الان در وسط یک جنگ قرار داریم. یعنی احتمال شما می‌دید همین وضعیت فعلی ادامه پیدا بکنه. بله، من اعتقادم این هستش که شدت حملات در همین عمق میتونه افزایش پیدا بکنه. اگر اسرائیلی‌ها هدف ذی قیمتی مثل ترور رهبری حزب الله رو به دست بیارن، امکان عملیاتیش رو درنگ نخواهند کرد، حاضرن برای این ریسک بزرگ رو انجام بدن. اما سایر سناریوها با توجه به معادله‌ای که حزب الله ساخته برای صهیونیست‌ها تجویزش در روی زمین بسیار سخته و دشوار. جناب مشتاقی در خدمت شما هستیم. من از صحبتی که آقای صمدزاده گفتن در واقع وام میگیرم. اشاره کردم به این که اسرائیل اگر بخواد در واقع حمله‌ای صورت بده، تمرکزش بر زدن زیرساخت‌های داخلی لبنان خواهد بود تا اینکه در واقع گروه‌های دیگه لبنانی، گروه‌های مخالف مقاومت، مردم عادی رو علیه مقاومت بسیج بکنه و فشار ایجاد بکنه. خب شما در تمام در 3 سال اخیر لبنان تشریف داشتید، نزدیک با همه اینها آشنا بودید، مخصوصا در 9 ماه اخیر. خواستم خواهش کنم یه تصویری از فضای داخلی لبنان به ما ارائه بدید. یعنی در آستانه یک افزایش تنش قرار داریم. گروه‌های سیاسی دیگه، مردم لبنان و حالا مذاهب و اقوام مختلفش چه نگاهی به این مسئله دارن و اگر چنانچه مثلا ما با یک به حال تهاجمی از سمت اسرائیل مواجه باشیم، اونها چه واکنشی نشون میدن؟ میان سمت مقاومت یا اینکه نه بدتر میشن یه وبال و دردسری و در واقع که از چالش‌های محدود کننده مقاومت برای عملیات در واقع فضای داخلی لبنان خواهد بود. ممنون میشم تصویری که از اونجا دارید و با ما هم به اشتراک بذارید. ادبیاتی که در لبنان پیرامون جنگ احتمالی آینده مطرح هست با عنوان ایام قتالیه مطرح میشه در رسانه‌ها. ایام قتالیه یعنی کمتر از 1 هفته، یعنی بین 3 روز تا 7 روز. یعنی تحلیلگران لبنانی بر این اعتقادند که اگر بناس جنگی رخ بده، فضای داخلی رژیم صهیونیستی به گونه‌ای است که جنگی مستمر رو با لبنان بخواد آغاز بکنه. لذا از این واژه استفاده میکنن. رژیم صهیونیستی در وضعیتی گرفتار شده که همونجور که هم آقای معصومی به درستی اشاره کردن و هم آقای صمدزاده، تاب یه جنگ مستمر و طولانی مدت رو نداره. تصوری که من دارم از جنگ آینده‌ای که رخ خواهد داد اینه که رژیم صهیونیستی همونجور که آقای صمدزاده فرمودن تمرکز رو بر حمله هوایی قرار خواهند داد و بیش از عمق 30 کیلومتر ورود نخواهند کرد.
یعنی رژیم صهیونیستی اساساً یکی از دلایلی که تا الان پرهیز کرده از آغاز جنگ فراگیر با حزب الله و لبنان نگرانی هست که از تجربه جنگ 33 روزه دارن. اینا دیدن که بعد از جنگ 33 روزه با وجود اینکه ضاحیه رو مستقیما بمباران کردن، موجب شد که محبوبیت حزب الله بیشتر بشه و حزب الله اصلا به عنوان یه محور و مرکزیت در لبنان در واقع تعریف بشه. الان هم آنچه ما داریم میبینیم، هرچه رژیم صهیونیستی با ادبیات در واقع جنگیتری خطاب قرار میده لبنان رو، ما میبینیم طوائف لبنان، مذاهب لبنان، سیاسیونی که بعضا در ماه‌های اخیر به دلایل مختلف که لزوما هم جنگ طوفان الاقصی نیست، با حزب الله دچار زاویه شدن، اونها یه همگرایی بیشتری از خودشون نشون دادن. حزب الله هم یه چشمه‌هایی از خودش نشون داده و نشون داده که اگر در واقع رژیم صهیونیستی دست به این خطا بزنه، جنگ لزوما جنگ رژیم صهیونیستی با لبنان نخواهد بود. من در تکمیل عرایض خودم این نکته را عرض بکنم که ما تقریبا 1 ماه بعد از طوفان الاقصی سران مقاومت، سران سیاسی و نظامی مقاومت به این نتیجه رسیدن که در واقع به یه استراتژی خاص برای استمرار جنگ رسیدن. ما در طوفان الاقصی با یه استراتژی جدیدی روبروییم که رژیم صهیونیستی و نه تنها رژیم صهیونیستی بلکه غرب به شدت از این میترسن و از این که ابعاد ناشناخته این استراتژی روز به روز نمایان‌تر میشه، اینا نگران هستند. اساساً هم یکی از دلایلی که امریکایی‌ها و فرانسوی‌ها در واقع امریکایی‌ها با واسطه و فرانسوی‌ها بی واسطه پاشنه در سفارتخونه‌های منطقه‌ای ما خصوصا لبنان رو کندن، از بس که پیام میدن که خواهان خویشتن‌داری حزب الله هستن، ترس از این استراتژی هست. این استراتژی چیه؟ من اسمش رو گذاشتم تهدید نامتوازن ترکیبی. یعنی چی؟ ترکیبی یعنی اینکه این جنگ نامتقارن هست، این جنگ مرحله‌ای هست و این جنگ لایه‌ای هست. نامتقارن که خب معلوم، یعنی خمپاره، یعنی موشک یاسین 105 در مقابل یک تانک چند میلیاردی، چند میلیون دلاری رژیم صهیونیستی. مرحله‌ای یعنی اینکه حزب الله با فراست و زیرکی و توانمندی توانسته برای رژیم صهیونیستی یه صفحه‌ای رو باز بکنه، یه کتابی رو باز بکنه که تهش برای اینا معلوم نیست. یعنی با داشته‌های محدود خودش، با داشته‌هایی که بی‌نهایت نیست، تونسته چنان ترسی رو به جون رژیم صهیونیستی بندازه که اینا نگرانن که گام بعدی حزب الله چه خواهد بود. اما لایه‌ای یعنی چه؟ من در یه مثال کوچک عرض بکنم. لایه‌ای یعنی این که جنگ بین مقاومت فلسطین و رژیم صهیونیستی هست، ولی مقاومت عراقی میاد پایگاه آمریکایی رو در سوریه هدف قرار میده. این یعنی لایه‌ای، یعنی جنگ لایه‌ای خواهد بود و امریکا و غرب و رژیم صهیونیستی نمیدونن که لایه بعدی این جنگ چه خواهد بود. حالا من کوتاه بکنم عرضم رو. وضعیت داخلی لبنان یکی از تصوراتی که رژیم صهیونیستی در مواجهه با وضعیت لبنان داشت، عدم شناخت دقیقی که از داخل لبنان داره. یعنی تصور می‌کردن که خب از سال 2019 لبنان دچار، خصوصا بعد از اون انفجار بندر و شیوع کرونا و بحرانی که در موضوع گردشگری لبنان به وجود اومد و بحران‌های دچار ورشکستگی اقتصادی عملا، تصورشون این بود که اگر حتی تهدید بکنن لبنان رو، همین کفایت میکنه که لبنان و مردم لبنان
در واقع فشار بیارن به مقاومت و بگن که آقا ما تاب فشار بیش از این رو نداریم. اما کاملا اشتباه بود. یعنی ما در این 9 ماه می‌بینیم که وضعیت لبنان روز به روز برای مواجهه بیشتر با رژیم صهیونیستی داره سنگین‌تر میشه. فرانسوی‌ها، انگلیسی‌ها و امریکایی‌ها به شدت نگران آغاز جنگی هستند که انتهای نامعلومی داره. ببینید از این آمریکا جسارت هم خیلی ببخشید این که میگید که فضای لبنان داره برای مقاومت آماده تر میشه، نشانه ای از این دارید؟ چون من حس میکنم که ممکنه که نشانه های ضدش وجود داشته باشه حتی. یعنی میگید گروه های مخالف حزب الله داره، یعنی محبوبیت عمومیشون داره کاهش پیدا میکنه در این 9 ماه اخیر. آن چیزی که ما داریم در صحنه لبنان میبینیم هم عهدی نمیشه اسمش رو گذاشت، ولی تعاملیه که گروه‌های بعضن زاویه‌دار با حزب الله دارن با حزب الله انجام میدن. ببینید بعضی از گروه‌ها که خب اساساً ضد حزب الله هستن، چه جنگ باشه چه جنگ نباشه، چه شدت جنگ بیشتر بشه چه کمتر، مثل کتایب مثل قوات، اونا تکلیفشون روشنه. اما یک گروه‌های مثل جریان اونی‌ها یا جبران باسیل یا بخشی از دروزی‌ها، اینا کسانی بودن که قبل از طوفان الاقصی با حزب الله چالش‌هایی داشتن برای انتخاب رئیس جمهور. اما در 3 ماه اخیر در واقع آنچه که مؤید عرض بنده هست اینه که همین گروه‌هایی که دارای زاویه‌هایی با مقاومت بودند و با لحن کمابیش تندی مقاومت رو خطاب قرار میدادند، مقاومت یعنی به صورت ویژه حزب الله رو، و نگرانی شدیدی از احتمال جنگ در لبنان بیان میکردن. اما در ماه‌های اخیر ما داریم میبینیم که بعد از تند شدن لحن رژیم صهیونیستی، اینها گام‌هایی رو برای نزدیکتر شدن به حزب الله برداشتن و اساساً یکی از دلایلی که هنوز برای رژیم صهیونیستی روشن نیست و موجب شده که اینا ورود نکنن به این جنگ اینه که نمیدونن فردای بعد از جنگ حزب الله و لبنان با چه وضعیتی روبرو خواهد بود. که تحلیل شما اینه که وضعیت به حالت حمایت بیشتر از حزب الله در خواهد اومد، ولو اینکه زیر ساختها مورد اصابت قرار بگیره. نکته ای رو من عرض بکنم اینجا، یک مقدار من متفاوت هست نظرم، اینه که رژیم صهیونیستی با همون ملاحظه‌ای که من عرض کردم، یعنی ترس از اینکه همپیمانان سابق حزب الله مثل بعد از جنگ 33 روزه به اون بپیوندن، تلاش خواهند کرد از اقداماتی که احتمال این همبستگی رو بیشتر بکنه بپرهیزند. از جمله اینه که به زیرساخت‌ها و تأسیسات مدنی حمله بکنن. ببینید خب اساسا دستاوردی برای، یا به تعبیر آقای معصومی زاره، تصویر شکست شده رژیم صهیونیستی رو ترمیم نخواهد کرد. شما مثلا به خانه‌های شهروندان حمله بکنید یا به راه حمله بکنید، پلی رو خراب بکنید. من به نظرم رژیم صهیونیستی منتظر هست، همونجور که آقای صمدزاده فرمودن، اینی که امریکایی‌ها یک گام‌های همگرایانه تری رو بردارن یا موافقت نسبی امریکا رو جلب بکنن، یا اینکه تعهد بدن که بله ما بیش از 10 روز یا بیش از 12 روز این جنگ رو طولانی‌تر نخواهیم کرد، و بیان به امریکایی‌ها اعلام بکنن، بگن ما این لیست هدف ماست، ما شناسایی کردیم و میخوایم این تأسیسات نظامی یا شبه نظامی حزب الله رو مورد هدف قرار بدیم، که برای مردم خودش هم یه تصویر سازی در واقع کرده باشه. آقای معصومی، شما هم حالا ادامه نکاتتون بودش، هم در ادامه این بحثی که داشتیم میخوام بدونم به نظر شما استراتژی نظامی رژیم و مقاومت چگونه خواهد بودش؟ یعنی چه جوری چیده میشه که چه برای جنگ چه برای در واقع پیشگیری از جنگ از این سمت؟ نه یه سوال قبلش پرسیدم، شما نفعی میبینید؟ یعنی آیا به نظر شما مقاومت الان به دنبال رخ دادن این جنگه یا اینکه ابا داره، پرهیز داره و تلاش میکنه متوقفش بکنه؟ ببینید واقعیت اینه که از دید من، برداشت من از واقع اینه که هیچ کدوم از دو طرفین دنبال یک جنگ تمام عیار نیست، اما هر دو بر سر دو راهی قرار گرفتن. یعنی
افزایش تنش یا برخورد خدمتتون عرض شود که میخوام بگم دو طرف راه برگشت ندارن، انگار تو رو در واسه گیر کرده باشن با هم، با تعبیر عامیانه‌اش. جنگ تمام عیار رو نمیخوان، اما هر دو تا یک اضطرار داشتن. اضطرار حزب الله این بود که باید به کمک غزه میومد، ولی اون تصویر عمومی و کمک به اون زیر سوال میرفت و هزار داستان بعداً برای حزب الله درست میشد. اسرائیل نمیتواند بی تفاوت بنشیند به نحو پسینی. حزب الله پیشینی پیش دستی کرد، حالا اسرائیل نمیتواند، چون اون تصویر از بین رفته. ولی مثلا اینکه هیچ کدوم از دو طرفین در عین حال که نمیتوانن عقب بنشینن، جنگ تمام عیار رو هم نمیخوان. در واقع دو طرف در موقعیت اره. خیلی صادقانه عرض کنم، دو طرف در موقعیت اره. حزب الله نمیتواند عقب بنشیند چون مسئله غزه است. به چه دلیل باید متوقف کنه؟ از ابتدا گفته تا غزه هست منم پشتیبانی از جبهه مقاومت غزه. در عین حال که از جنگ تمام عیار نگران، یعنی نگران این است که ادامه وضعیت به جنگ تمام عیار به صراحت بگیم حزب الله هم نگران. چرا؟ چون مسئولیت داره نسبت به جامعهش، یعنی نسبت به مردم کشورش، نسبت به شیعیان، نسبت به اهل سنت، نسبت به همه. و از همه طرفان به نوعی تحت فشار تا یک اندازه‌ای هست و فردا باید پاسخگو باشه. خب بله، اگه شرایط کارد به استخوان رسید خب بله، ولی تلاشش این است که به مرحله نرسه. اسرائیل در موقعیت اره است. به چه دلیل؟ به دلیل اون تصویر بازدارندگی که عرض کردم. تو 9 ماه اخیر تعداد تلفاتی که حزب الله از اسرائیل گرفته است کل چیزی که قبلش بوده چند برابر بیشتر. یعنی هر یه دونه این عملیات‌های حزب الله قبلا میتونست منجر به جنگ بشه خودش. بله، همین عرض کنم 9 ماه شما مثل سوهان بر روی اعصاب و روح و روان اسرائیلی‌ها رفتید، عملیات‌های ویژه‌ای انجام دادید که در جنگ 33 روزه هم نبوده، تکنولوژی‌های جدید استفاده کردید. بله خب شهدای زیادی هم دادید، نزدیک 400 شهید، فرماندهان بزرگی از دست دادید. طبیعیه جنگه. ولی ببینید دو طرف جنگ تمام عیار نمیخوان به دو دلیل: شرایط داخلی هر دو طرف، نه حزب الله شرایط داخلیش مساعد جنگ تمام عیار هست و نه اسرائیل. و دومی که دو طرف میدانند که قدرت کافی و لازم برای آسیب جدی وارد کردن به هم دیگر رو دارن. در آمریکا هیچ وقت با قدرت گردنکلوف وارد جنگ نمیشه. چرا؟ آسیب میبینه. همیشه با طرف‌های ضعیف، طرفایی که میدونه که آسیب جدی نمیبینه. الان اسرائیل و حزب الله هر دو تا میدونن که قدرت کافی و لازم رو برای آسیب زدن به هم، این خودش به موازنه چیکار میکنه؟ کمک. اگر حزب الله طرف ضعیف بود مثل حماس، یعنی قدرتش مثل حماس کم بود، تکنولوژی که در اختیارش بود اینطور بود، خب اسرائیل درنگ نمیکرد. اما ببینید از اون طرف حزب الله گره زده پایان جنگ رو به پایان غزه، جنگ در غزه. اسرائیل هم گره زده توقف، یعنی توقف جنگ رو حزب الله گره زده به پایان جنگ در غزه و رفح. اسرائیل پایان جنگ رو چی زده؟ گره زده به عقب نشستن حزب الله به شمال لیتانی که خب اولی رو حزب الله اسرائیل نمیپذیره، دومی رو حزب الله. میگم این موقعیت اره اینه برای دو طرف. دو طرف راه عقب نشستن ندارن، در این حال که آمادگی و شرایط لازم برای ورود به جنگ تمام عیار و اراده و خیر و مصلحت خودشون هم در این نمیبینن که وارد این جنگ بشن. یعنی در یک موقعیت واقعا بی‌نظیری هستیم که همه طرف‌ها در یک سر دوراهی بدون بازگشت قرار گرفتن. به خاطر همین هم هست که این میتواند هم نقطه تهدید باشد برای ما و از جمله برای اسرائیل و هم یک نقطه عطف برای پیروزی بی سابقه. یعنی مدیریت این لحظه به نظر من حساس‌ترین، ما در حساس‌ترین مقطع جنگ طوفان اقصی قرار گرفتیم که چطور مدیریت کنیم. اگر ما بتوانیم اراده رو تحمیل کنیم، پیروز خارج خواهیم شد که اساساً قابل مقایسه با تمام ادوار گذشته نیست. فرض کردم اسرائیل رو شما مخدوش کردین تصویر رو و نتوانسته کاری بکنه، کار حداقل موثری رو. اگر هم نتوانیم که خب میتواند به یک شکستی منجر بشه که این شکست بی سابقه باشه. یعنی چی؟ خب یعنی ضربه اساسی به حزب الله وارد بشه. میتواند. حالا عرض کنم توی سناریوها، اگه میخواید تا الان وارد سناریوها بشم که بگم که سناریوهای محتمل چی هست. مثلا وارد بشیم. ببین من از دید من 3 تا سناریو محتمل هستش. سناریو اول توافق پشت پرده هستش. ببین اسرائیل واقعا میگه جنگ رو متوقف میکنن به شرط اینکه حزب الله بره شمال لیتانی. این رو میتونه اون دستاورد در داخل بفروشه. البته روی زمین هم دستاورد کمی نیست، چون اسرائیل از 1978 تا الان 3 تا عملیات در لبنان انجام داده با این هدف که گروه‌های مقاومت رو از جنوب لیتانی هول بده به شمال لیتانی. 1978 که حمله کرد شریکای فلسطینی رو هول داد بیرون، اون در چند ساعت تخلیه کردن رفتن.
در 1982 که تا بیروت اومد و در 2006 هم که اساساً هدف این بود که حزب الله به شمال لیتانی تبعید شود و در قطعنامه 1401 هم همین تصریح شده بود. اینجا باید منطقه‌ای باشه که خالی از میلیشیاها و گروه‌های در واقع غیر رسمی و غیر. که عملاً خب منظور حزب الله بود. اصلا یونیفیل هم اومد که در این سازوکار چیکار کنه، نظارت کنه. خب این عرض که میشه دستاورد برای نتانیاهو، برای اسرائیلیا و چرا؟ چون میدانن از حزب الله کتک بدی خواهند خورد. یعنی حزب الله آسیب جدی میده و مؤثری میتواند به اسرائیل وارد کنه. در این حال که خود حزب الله و جامعه مقاومت هم آسیب خواهند دید، آسیب جدی مثل جنگ این سناریوی معامله پشت پرده نمیتونه شامل این باشه که مثلا حزب الله غیر رسمی در واقع حضور داشته باشه در اون منطقه؟ ولی عرضم همینه و من قبلا هم این رو عرض کردم در برخی از برنامه‌ها. این رو اسرائیل میخواهد اما حزب الله نمیپذیرد. به خاطر همین هم از قایصه حسن نصرالله گفت شما اگر لیتانی رو جابجا کنید ببرید دم مرز به مراتب راحت‌تر از اینه که حزب الله رو ببرید شمال لیتانی. این جمله استراتژیک آقای آسایید بود که به نظر من تاریخ به دو بخش تقسیم خواهد شد، در تاریخ ادبیات سیاسی و قبل این جمله و بعد این جمله. و چقدر جای ادبیاتی شبیه این ادبیات در ادبیات سیاسی ما در داخل خالی است. ببینید این رو اسرائیل محاسبه، ببینید حزب السید با کلمات می‌جنگه، با جملات، و این جملات واقعا در تاریخ نبرد ما دست کم می‌گیریم. دستگاه‌های نظامی و سیاسی در اسرائیل و در غرب محاسبه می‌کنن. گفت لیتانی رو جابجا کنی بیاری دم مرز به مراتب راحت‌تره تا اینکه حزب الله رو. این جمله نمی‌تواند از یک عقل عادی تراوش کرده باشه. داریم اون سخافت صحنه سیاسی رو خودمون رو در داخل داریم ولی می‌بینیم این عقل متفاوتی است. گزینه دوم و این سناریو پس به نظر شما نشدنی است؟ من توصیه خودم این بود که به حزب الله، حالا در خصوصی که علنی رو عرض کردم، که اگر بشود در قالب یک توافقی، در توافق به معنای توافق که مذاکره نه، در یک سازوکاری که یک توافقی بشه از طریق در روی کاغذ در علن این چنین اتفاقی بیفته اما در روی زمین چنین اتفاقی نیفته، این میتونه باز خودش به اندازه خودش برد بسیار بزرگی باشه. چرا؟ چون شانه خالی کردن یا جا خالی دادن از مقابله با چنین گاو وحشی خشمگین آسیب زن بهار خودش یک هنر هست. ببینید در بازی گاوبازی، ببخشید من وقتای عامیانه سعی می‌کنم استاراتو بگم که خودمانی‌تر صحبت می‌کنم، یعنی سال‌ها سعی می‌کنم از ادبیات آکادمیک فاصله بگیرم. در بازی گاوبازی برنده کسی نیست که مقابل گاو میسته، برنده کسی است که جا خالی میده. آنقدر جا خالی میده تا گاو از نفس میفته، اون میشه پیروز. ضرورتی نداره که شما رو در رو با این مواجه بشی اگر به حضور مؤثر در جنوب لیتانی آسیبی نمی‌رسه، کما که در 2006 این اتفاق افتاد. قطعنامه 1401 رو حزب الله پذیرفت. در اون قطعنامه تصریح شده بود که حزب الله باید برود. یونیفیل هم اومد نظارت کنه. اما به دلیل وجود اون جامعه مقاومه، به دلیل اون سازوکارهایی که حزب الله داشت، قدرتی که داشت، زرنگی‌ها و هوشی که داشت، چی شد؟ حزب الله روی کاغذ رفت شمال لیتانی، در روی زمین امروز می‌بینیم بعد از چند سال های تقریبا حدود 18 سال 2006 تا امروز تقریبا. بله. بعد از 18 سال می‌بینیم که حزب الله نه تنها ضعیف‌تر نشد که پادگان‌های حزب الله در جنوب لیتانی برداشته شد. پادگانی شما نمی‌بینید، من 100 و خورده روز تقریبا اونجا بودم. اما در تمام تسلیحات مورد نیاز برای حمله به اسرائیل وجود داره و پرسنل وجود داره. خب این عقلانیته. آقای بن لادن در دو بار اگر اشتباه کنم در دو مورد به شدت به سید حسن و به حزب الله حمله کرد و گفت شما با این اجازه‌ای که با پذیرش قطعنامه 1401 با پذیرش ورود نیروهای یونیفیل دروازه جبهه شمالی رو بستید و حتی جایی با عبارت‌های توهین‌آمیزی آقای سید رو خطاب می‌کنه. این تفاوت دو عقله. از دید من، حالا برنامه‌های مختلف بودن، بن لادن واقعا یک نیروی مبارز حقیقی ضد آمریکایی بود، فارغ از همه مجاملات. یعنی شخص آقای بن لادن و حالا در تشکیلات جاسوس نفوذی همینا وجود داره، اما نگاه بن لادن و شخص بن لادن یک نیروی حقیقی ضد آمریکایی بود، اما فاقد درک لازم برای یک مبارزه عقلانی و بلند مدت. امروز بعد از 18 سال، بعد از 7 سال نه بیشتر، یا 2011 تا میشه چقدر 13 سال داره از ترور آقای بن لادن، اگر آقای بن لادن امروز بود میفهمید که عقلانیت شیعی چقدر متفاوت هستش.
نران کسی که سر بتراشد قلندری داند. این نیست که شما چون ضد آمریکایی هستید و من واقعا شما رو ضد آمریکایی میدونم و عملیاتاتون همه ضد آمریکا بود تا نقطه انحراف در 2004 ابو موسی زرقاوی در عراق. این نیست که شما چون ضد آمریکایی هستید توان و مدیریت و مسئولیت پذیری مبارزه رو هم بدانید. حزب الله بعد از این 16 سال نشون داد که این توانایی. سناریوی دوم چی هست؟ جنگ تمام عیار هست. از دید من فعلا این دور از دسترسترین سناریو است. هیچ کدوم از دو طرف نمیخواهند. و جنگ تمام عیار به نظر شما یعنی همزمان مدل جنگ زمینی و جنگ 33 روزه. هوایی و زمینی کامل. تمام عیار، یعنی بیروت هدف قرار میگیره. تمام خلاصه کنم در جنگ 33 روز. هر با همه نشانه هاش. نکته سوم سناریوی سوم سناریوی یک جنگ کنترل شده در جنوب هست. همون سناریویی که آقای استاد سمرزاده و آقای فرموده، یعنی ترکیب حملات هوایی و هلیبرن نیروی کنترل شده نیروی زمین، نه حضور گسترده مثل جنگ. شما ببینید اسرائیل امروز در جنوب اعلام تلفاتی که در غزه که حدود 300 تا تلفات در غزه. خب غزه یک محیط مکشوفی است نسبت به جنوب لبنان، تونل ها، جنگل ها، تکنولوژی حزب الله. یعنی به نظر من اسرائیل اگه بخواد ورود کنه باید روی چند برابر این آمار حساب کنه در جنوب لبنان اگر بخواد حضور گسترده داشته باشه. و به نظر موضوع نقطه‌ای هلیبرن ها با هدف نابود کردن زیرساخت‌ها و خروج. بخواد هدفش اینه که زیرساخت‌ها رو چیکار کنه؟ اینجا در جنوب لیتانی از بین ببره. حالا با دو سناریو. با سناریو این که در واقع بره بیرون، مردم برگردن، اما یک مکانیزم نظارت مؤثر برای یونیفیل ایجاد بشه که دیگه به هیچ عنوان اجازه ورود اسلحه و مهمات به حزب الله داده نشه. این سناریوی اول به نظرم بسیار هم براش مطلوبه اگر مجبور باشه. سناریوی دوم که باز در دل سناریوی 1 و 2 ذیل 3 بله این هستش که اسرائیل، خب ببین این خودش بسیار دشوار هستش. به نظرم این هم چندان قابل تحقق نیست. سناریوی دوم عرض کردم 3 بار دیگه 1978 1980 و 2006 حزب الله این مسیر رو رفته. اسرائیل این مسیر رو رفته و به شکست انجام دوباره مقاومت برگشته، قوی‌تر از قبل در جنوب حضور داشته به دلیل حضور جامعه مقاوم. آیا ممکنه اینجا اسرائیل به سمت سناریوی خطرناکتر و البته پرهزینه‌تری بره؟ اونم این باشه که جنگ رو در جنوب متوقف کنه، اما پروژه غیر مسکونی کردن جنوب لبنان رو، جنوب لیتانی رو پیش ببره. به ویژه منظورم بیعه و محیط شیعی هستش. من اونجا بودم این سازمان مسیحی‌ها الان دارن زندگیشون رو میکنن توی خیام، توی مرجعیون. خیام و مرجعیون روبرو هم با فاصله هوایی 3 کیلومتر 2 کیلومتر، فاصله بسیار محدودی. اینجا مردم پیاده‌رویشون رو میکنن، ملت نیروهای آقای سمیر جعجع و آقای خدمتتون عرض شود که قبات و کتایب و اینها استخرشون رو میرن، کافی شاپشون بازه، رستورانشون میرن. فکر جنگه. نباید یک تصویر کاریکاتوری از لبنان نشون یعنی میگید که جنگ بر دوش شیعیان هست در لبنان. یعنی میفرمایید که سناریوی دوم ذیل سناریو غیر مسکونی کردن به معنای اخراج شیعیان از جنوب، یعنی شیعیان رو از جنوب بیرون کنه برای همیشه. حالا یه چیزی شبیه پروژه مثلا ارتش جنوب رو بیاره و خدمت رو انجام بده. بسیار بدبینانه است و فکر نمی‌کنم اصلا قابل تحقق باشه و به این سمت بتوانم برم. به نظرم اگر بخوان کاری انجام بدن جنگ کنترل شده در جنوب با هدف در واقع نابودی زیرساخت‌های حزب الله و ایجاد یک مکانیزم نظارت مؤثر بی معنی است که دیگه فشنگ هم عبور نکنه. البته خب این تجربهش رو قبلا داشتیم، در همین دوره هم یونیفیل اومد که همین کار رو بکنه. چرا؟ مادامی که جامعه مقاوم در جنوب وجود داره، سازمان مقاومت هم خواهد بود. من یه خاطره‌ای رو به شما بگم، میدونم شما عجله دارید بحث رو زود چیز کنید، من اینو میگم شما خواستید میتونید کات بزنید. من در وقت این روستاها رو که میرفتم میدم خب مردم حضور دارن، پیرزن، پیرمرد، بچه، کودک. تعجب بود. همین الان داشت بمباران میشد اینجا. چند دقیقه بمباران شد اینجا، حضور دارن، بچه، کودک، پیرزن. همین سفر اخیر من در یکی دور من از برخی از اینا پرسیدم که آقا چرا شما میمانید؟ خب ببین خروج من از منطقه به معنای مکشوف شدن حزب الله است. اگر ما همه برویم خب مشخص حزب الله بماند، خب معلوم هر تحرکی میشه حزب الله. ما مدنی ها میمانیم تا تحرکات حزب الله در زیر تحرکات ما گم بشود. خب این چقدر دست اسرائیل خودآگاهانه پوشش میده. ببینید یعنی طرف مرگ رو با خودش، فرزندان، بچه‌هاش، زنش، همسرش رو در این منطقه نگه داشته که حزب الله یعنی جامعه مقاوم مانده، یه بخشی، نمیگم همه، بخش کافی از جامعه مقاوم مانده تا سازمان مقاوم کشف نشه. با چنین فرهنگی، با وجود چنین جامعه‌ای
اسرائیل چطور میتونه این ضمانت موثر رو ایجاد کنه؟ ببین این اون دورایی‌های اسرائیلی که هر گزینه‌ای رو که انتخاب میکنه نتیجه‌ای نمیده. این 3 سناریو هست، اما موانع متعددی فراروی اسرائیل هست. اینا رو من باز عرض کردم از اون نگاه. اگر خواستید در خصوص موانع صحبت کنید فرصت هست. جناب صمدزاده، یکی از بازیگرها حال درباره غرب صحبت کرد، درباره آمریکا، فرانسه، رابطه این معادله با انتخابات آمریکا نکاتتون رو فرمودید. یکی دیگه از بازیگرای اصلی این صحنه محور مقاومت و ایران هستن. میخوام بدونم از نظر شما الان چه نسبتی بین مسئله همین احتمال جنگ در لبنان و سایر اجزای محور مقاومت برقراره؟ چون مثلا صحبت‌های از این هستش که مثلا یک نوع در واقع لشکر مشترک اونجا حضور خواهد داشت. نمیدونم، باز فکر کنم چند وقت پیش که از مقامات ایرانی گفته بود که اگر جنگی رخ بده ما مثل غزه ما وارد نمیشیم، جنگ مثلا حزب الله به اونجا خواهد بود، ما به همین صورت کلی از بیرون حمایت میکنیم. میخوام بدونم شما این نقش این بازیگر رو چجوری تحلیل میکنید تو این قضیه؟ ببینید، نکته‌ای که وجود داره اینه که بعد از عملیات طوفان الاقصی مجموعه‌ای از اتفاقات افتاده که اینا بسیار در تاریخ معاصر دنیا بی‌نظیره. اسرائیلی‌ها تصورشون این بود که عملیاتی که ضد حماس در نوار غزه دارن انجام میدن یک عملیات نقطه‌ای باقی میمونه. خود اون یک شوک بزرگ بود، اصلا نباید اونو تقلیلش داد. مسئله طوفان الاقصی ساعت‌ها، ماه‌ها میشه در موردش صحبت کرد. فروپاشی بزرگی در 4مین ارتش مدرن و در واقع برخوردار از فناوری دنیا رقم زد. این خودش یک رخداد واقعا معجزه‌گونه، علل خصوص توسط ضعیف‌ترین حلقه در اضلاع محور مقاومت. اما نکته‌ای که وجود داره که مجموعه اقداماتی بعد از اون اتفاق افتاد، مثل شلیک موشک‌ها از عراق به سمت سرزمین‌های اشغالی، شلیک پهپاد از سمت عراق به سرزمین‌های اشغالی، استفاده از ظرفیت نیروهای در واقع فلسطینی مقیم در لبنان و مقیم در سوریه برای تعرض به سرزمین‌های اشغالی و استفاده از یعنی ورود یمنی‌ها به معادله. ببینید، ورود عراقی‌ها، ورود سوری‌ها یعنی جبهه سوریه، ورود لبنان باعث شد که جنگ نقطه‌ای در واقع باقی نمونه. جنگ تبدیل شد به یک منازعه منطقه‌ای. ورود یمنی‌ها باعث شد که جنگ از حوزه منطقه‌ای هم به حوزه بین‌المللی سرایت کنه. یعنی کشورهایی مثل آرژانتین که اصلا در منطقه خاورمیانه حضور هم ندارن متأثر از جنگ شدن. چرا؟ چون نرخ بیمه کشتیرانی، نرخ حمل و نقل کشتیرانی جهش قابل توجهی پیدا کرد، چون یمنی‌ها در کریدوری دارن عملیات انجام میدن که 35% ترانزیت دریایی دنیا از اونجا عبور میکنه و بسیار فداکارانه و بسیار مؤثر بود عملیات یمنی‌ها. در مورد اینم باید ساعت‌ها صحبت کرد. اما اتفاق دیگه‌ای که افتاد، ورود مستقل ایران به منازعه بود در عملیات وعده صادق، که این اون چیزی است که ریسک تهدیدات امروز محور مقاومت برای اسرائیلی‌ها رو به شکل گسترده افزایش میده. در عملیات وعده صادق اتفاقی که افتاد این بود که ما در واکنش به تهدیدی که به کنسولگری جمهوری اسلامی تعرضی که به کنسولگری جمهوری اسلامی صورت گرفت، اقدامی که انجام دادیم این بود که مستقلاً بدون مداخله مؤثر سایر اضلاع محور مقاومت خودمون اراضی در واقع اشغالی رو مورد اصابت قرار دادیم. در شرایطی بود که طرف لبنانی، طرف یمنی و طرف عراقی در عملیات اون شب مشارکت قابل توجهی انجام نداد. یعنی رگبار موشکی و پهپادی که ایرانی‌ها انجام دادن هیچ مشارکتی انجام ندادن. بله، کاری نکردن. ما اینجوری بود که انگار می‌خوایم اعلام کنیم که این پاسخ کاملا ایرانیه، یه دقیقه همه آروم باشید که ما پاسخمون رو بدیم، بعد حالا خواستید اقداماتون انجام بدید. این اتفاق اگر تکمیل بشه، بگیم یک شب دیگه ما می‌خوایم وعده صادق رو رقم بزنیم، اما این دفعه عراقی‌ها هم هستن، لبنانی‌ها هم هستن، یمنی‌ها هم هستن، آیا چنین عملیاتی برای اسرائیلی‌ها و برای ائتلاف در منطقه قابل ممانعت هست؟ چیزی که در روی معادلات زمینی وجود داره، یعنی در محاسبات نظامی وجود داره، این امکان پدافند مؤثر نداره. شکل دهی به یک همچین حلقه آتش، زنجیره آتش گسترده‌ای. در خود عملیات وعده صادق در اون شب، اسرائیلی‌ها یکی از نکات بسیار برجسته که به شدت در جامعه اطلاعاتیشون
حائز توجه قرار گرفته استفاده از یک جغرافیای 1700 کیلومتری از جنوبی ترین نقطه در ایران، در رینگ غربی ایران در جنوب غرب تا شمال غرب جمهوری اسلامی ایران برای استفاده از شلیک موشکیه. یعنی اسرائیلی‌ها یک غافلگیری در جغرافیای شلیک موشکی و پهپادی هم براشون اتفاق افتاده. این جزئیات در پدافند بسیار مورد توجه و کار پدافندی رو بسیار سخت میکنه. فارغ از این که چقدر پدافند گرانتر از آفنده، یعنی این مسئله رو هم باید بهش در نظر گرفت. یعنی من اشتباه میکنم، شما دارید من دارم برداشتم اشتباه بفهمید، شما دارید میگید که واقعا الان چنین گزینه‌ای جلوی محور مقاومتی که در صورت حمله گسترده حتما همینطوره. ببینید ما یک مقاومت ذهنی در بین مقامات ارشد نظامی کشورمون داشتیم برای اینکه اگر ما هر واکنشی به تهدیدات اسرائیلی از سرزمین خودمون انجام بدیم این تبدیل میشه به یک جنگ تمام عیار. در عملیات وعده صادق نشون دادیم که این اتفاق رقم میخوره ولی جنگ تمام عیاری هم نمیشه. اتفاقا یه معادله بازدارنده میسازه. عراقی‌ها مشارکت کردن در حمایت از مقاومت فلسطینی، از سرزمین‌های خودشون پهپاد و موشک شلیک کردن، جنگ جدیدی شکل نگرفت. سوریه از جغرافیای خودش اقداماتی انجام داد، اقدامات بی‌سابقه انجام داد. همین گروه‌های فلسطینی که اونجا الان دارن عملیات میکنن، عملیاتشون بسیار محدوده به نسبت سایر ارکان محور مقاومت، ولی بسیار بی‌سابقه است که جغرافیای سوریه چون این اتفاقاتی رو رقم بزنه جنگی شکل نگرفت. یمنی‌ها با پاسخ مؤثری واقع نشده. الان آمریکایی‌ها یک ائتلاف بین‌المللی اعلام کردن برای اسکورت کشتی‌ها با تمام زیرساخت‌های نظامیشون. 2 ناوگروه رو آوردن در منطقه مستقر کردن، اما هنوز نمیتونن هیچ اسکورت مؤثری از نظام کشتیرانی تجاری در واقع بین‌المللی انجام بدن. پس برای اسرائیلی‌ها چون این تهدیدی بسیار یک تهدید معتبره. شاید تا قبل از عملیات طوفان الاقصی اینا همش حرف بود، یعنی میگفتن نه نمیشه، اصلا محور مقاومت یه سد ذهنی داره، یه سد شناختی ما براش ساختیم که اصلا همچین کاری همچین گزینه‌هایی رو تیک نمیزنه. الان این اتفاق تبدیل شده به یک منتقل شده در واقع به اسرائیل. بله، این رو آکسیوس هفته گذشته به نقل از منابع آمریکایی اعلام کرد که نماینده ایران در نیویورک، نماینده ایران در سازمان ملل این پیغام رو مخابره کرده که آغاز جنگ توسط اسرائیلی‌ها با لبنان میتواند به ورود گسترده محور مقاومت به جنگ و تبدیل جنگ به یک منازعه منطقه‌ای کامل در واقع تبدیل بشه که دیگه این پیامدهاش بر عهده آغاز کننده جنگ. سردار حاجی زاده هم یه اشاره‌ای کرده بودن به بحث وعده صادق اخیراً میتونه در همون چارچوبه یا اصلا بحث ربطی نداره. من حالا بیان سردار حاجی زاده رو نمیدونم، اما منابع اسرائیلی به این پیغام رسانی و درزی که آکسیوس داد واکنش رسمی نشون دادن. یعنی اسرائیل کات وزیر امور خارجه اسرائیل بلافاصله مصاحبه کرده، توییتاش هم منتشر شده به زبان عبری البته و انگلیسی که کشوری که مثلا تهدید کننده موجودیت ما باشه ما اقدام متناسب علیهش انجام خواهیم داد و یه رفت و برگشت تهدید بین ایران و اسرائیل به وجود آمده که حالا در منابع فارسی متاسفانه به خاطر سرگرمی به مباحث انتخاباتی اصلا این تهدیدات امنیت ملی که اسرائیلی‌ها مطرح می‌کنن علیه ما اصلا تکرار نمیشه و در واقع منتشر نمیشه. این نوعی از غفلت جامعه رسانه‌ای جمهوری اسلامی نسبت به آنچه در منطقه داره اتفاق میفته است. اما کاری که محور مقاومت داره میکنه از زبان رهبری هوشمند حزب الله لبنان قرائن دیگه‌ای هم پیدا کرده. به غیر از اینکه سایر اعضای محور مقاومت وارد میشن، جناب سید حسن نصرالله 2 نکته دیگر رو مطرح کردن. یکیش که آزادسازی الجلیل بود که اشاره کردم. آزادسازی الجلیل رگه‌هایی داره برای اسرائیلی‌ها بسیار دلهره آوره. الجلیل حد فاصل مرز با لبنان تا شمال کرانه باختری رو شامل میشه. اگر حزب الله لبنان که تجربه عملیات زمینی سریع زمینی رو داره و به واسطه جغرافیای کوچیک در اون منطقه میتواند یگانهای تکور خودش رو به شمال کرانه باختری برسونه، میشود نوعی از دست دادن مقاومت لبنان با مقاومت فلسطین در شهر جنین رو تصور کرد. این اون چیزیه که در مخیله اسرائیلی‌ها نمی‌گنجه، چون اگر همچین اتفاقی حتی به صورت یک رخداد نقطه‌ای هم اتفاق بیفته، حتما دچار فروپاشی جبهه داخلی میشه جامعه اسرائیل. چون این تهدیدی اصلا قابل هضم در جامعه داخلی و جبهه داخلی اسرائیلی نیست. نکته دوم، رسیدن جنگ به دروازه‌های اروپا است. جناب سید حسن نصرالله در سخنرانی خودشون
پاسخدهی به مراکز لوجستیکی اسرائیلی ها در قبرس رو مورد اشاره قرار دادن. قبرس اصلا خاورمیانه‌ای نیست. قبرس یک جغرافیای اروپایی است. الان یکی از دعواهایی که بین محافل ترک و یونانی نشین در لایه‌های کارشناسی امنیتیشون هست اینه که کدوم قبرس رو حزب الله میخواد بزنه، قبرس ترک نشین رو میزنه یا قبرس یونانی نشین رو. معادله به شکل بسیار برجسته یهو متغیرایی پیدا میکنه که تا قبل از این اصلا این متغیرها مطرح نبوده. ببینید مقامات قبرس بلافاصله تماس گرفتن با سرپرست وزارت امور خارجه ایران آقای باقری که قبرس هیچ مشارکتی در جنگ نخواهد داشت و ما علل خصوص در تعرض به لبنان نقشی ایفا نخواهیم کرد. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که قبرسی‌ها هیچ خط تماسی با حزب الله لبنان ندارن. حزب الله لبنان دفترچه تلفن پیش مقامات سیاسی کشورهای اروپایی نداره. حزب الله یک گروه تروریستی است از جانب کشورهای اروپایی علل خصوص در شاخه‌های نظامی که اونا خیلی تندروی کردن در برخورد با حزب الله و امروز دیگه خط تماسی بینشون وجود نداره. وقتی خط تماسی وجود نداره، کنترلی هم بر رفتار سیاسی او وجود نداره. شما نمیتونید توقع داشته باشید همه سطوح در واقع تعرضی رو نسبت به یک جریانی از خودتون نشون بدید، حالا از اون بخواید خویشتن‌داری کنه. نه، اگه تعرض بکنید او هم پاسخ متناسب میده. حالا این پاسخ متناسب حزب الله اگر مثلا فرض بگیرید قبرس یونانی نشین رو درگیر بکنه برای معادله برخی کشورهایی که اتفاقا آزاردهنده هستند در منطقه برای مثلا بازیگران و قدرت‌های اروپایی مثلا ترک‌ها فرصت‌هایی رو ایجاد میکنه. اگه اتفاقا بخشای ترک نشین باشه فرصت‌هایی رو برای قطب مقابل ایجاد میکنه. اما آیا حزب الله مشخص کرده کدوم بخش رو میخواد بزنه؟ نه، گفته من زیرساخت‌های تهدید اونجا رو میزنم. و اتفاقا قبرس به لحاظ لوجستیکی زیرساخت‌های بسیار زیادی از کشورهای اروپایی مثل انگلیسی‌ها، مثل فرانسوی‌ها رو میزبانی میکنه و تلاش داشته به واسطه این میزبانی برای خودش امنیت بخره. حالا با یک تهدیدی مواجه شده که بسیار ببینید ما اسرائیلی‌ها وقتی در مقابل حزب الله لبنان آسیب پذیر هستند به مثابه پرچگالی ترین منطقه پدافندی دنیا اسرائیلی‌ها باید معرفی بشن. هیچ طرفی در دنیا به اندازه اسرائیلی‌ها چگالی پدافند در اونجا تمرکز یافته نیست. وقتی اسرائیلی‌ها با این چگالی پدافندی مورد اصابت موفق قرار میگیرن هیچ طرفی مسئول از شلیک‌های حزب الله نخواهد بود. یعنی قبرسی‌ها که یک هدف بسیار سهل الوصول برای حزب الله لبنان محسوب میشن. پس تهدید جناب سید حسن نصرالله و وارد کردن جنگ به مناطقی که تا قبل از این اصلاً بسیار مسئولیت داشتن از مناقشات در این منطقه باعث میشه که نوعی از بازدارندگی جدید و نوعی از معادلات جدید مطرح بشه. من اعتقادم این هستش که اگه واقعاً کسی بخواد تحولات این منطقه در واقع غرب آسیا رو علل خصوص بعد از پیامدهای طوفان الاقصی درست واکاوی بکنه باید معادلات 4 منطقه رو بررسی بکنه. یک معادلات دریای سرخ، اصلا معادلات دریای سرخ خاورمیانه‌ای نیست، اون یک دنیایی از معادلات جدیده. 2 معادلات شرق مدیترانه، معادلات در شرق مدیترانه معادلات خاورمیانه‌ای نیست، معادلات مستقلی بر اونجا حاکمه. 3 معادلات غرب آسیا که حالا این مرسومه همه راجبش صحبت میکنه و 4 معادلات منطقه قفقاز که اتفاقاً زیرساخت‌هایی در اونجا اسرائیلی‌ها فراهم کردن که در موردش کم صحبت شده، کارشناس‌ها یه مقدار کمکاری کردن، ولی این زیرساخت‌ها محل بحثه و در امواج بعدی میتونه منشأ اصابت‌ها و تهدیدات و جغرافیای عملیات هم قرار بگیره. پس در مجموع اون چیزی که میشه جمع‌بندی بکنم از نکات خودم این هستش که ما همین جنبندی بعدش داریم. نه فقط همین نکته رو بگم. این هستش که بسیار متغیرها در طرف محور مقاومت افزایش پیدا کرده از بعد از طوفان الاقصی. سد شناختی شکسته، این بزرگترین دستاورد در لایه نظامی محور مقاومت شکسته شدن این سد شناختی است. تصور افکار عمومی، اون رعبی که صهیونیست‌ها میتونستن از طریق غربی‌ها و صهیونیست‌ها میتونستن از طریق رسانه در دل جوامع بیاندازن که آقا اگر شما هر اقدامی بکنید ما مجازات بسیار سختی میکنیم، کاملا این تصویر فرو پاشیده و حالا ابتکار عمل طیف وسیعی از ابتکار عمل عملیات نظامی در اختیار محور مقاومته که این محاسبهش برای طرف مقابل سرسام آوره. اصلا ارزش محاسبه اضافه کردن بعضی از این متغیرها به شبیه سازی های جنگی میلیاردها دلار ارزش محاسبات رو
ارتقا میده تا به این چه برسه به اینکه بخوایم به صورت عملیاتی اینها رو تو صحنه مورد یه سوال آزمایش کوتاه بپرسم چون اشاره کردید، شما فکر میکنید که ممکنه رژیم از این فرصتی که سیاست داخلی ایران درگیر شده و حالا تا نمیدونم کی رئیس جمهور شه بعد بیاد حالا هیئت دولت، یعنی به هر حال درگیریه دیگه، اصلا فارغ از این که نتیجه چی باشه، ممکن از این فرصت بخواد سوء استفاده بکنه برای اینکه بیا حالا هرج و مرج ما بریم یه حرکتی بکنیم؟ من برای جنگ، یا اینکه کلا جداست اون پروندهش جای دیگه؟ نه، این برای جنگ محتمل نیست از دید من، چون به درستی رژیم میدونه که تصمیم گیری در این لایه ها ربطی به لایه سیاسی در واقع دولتی در جمهوری اسلامی نداره. تصمیمات این حوزه به حوزه فرماندهی کل قوا در ایران برمیگرده و رهبری در ایران تصمیمات نهایی رو تو این حوزه اتخاذ میکنن. اما در حوزه عملیات‌های اطلاعاتی چرا بسیار فرصت مغتنمی است که صهیونیست‌ها اهدافی رو با توجه به اینکه زیرساخت‌های امنیتی قابل توجهی در ایران و در منطقه در اختیار دارن، عملیات‌های اطلاعاتی رو کلید بزنن که روی شکاف‌های ما اثرگذار باشه. من اعتقاد دارم اینه که بخشی از تنش‌های سیاسی پیرامونی در لایه انتخابات ریاست جمهوری اسلامی ایران در این دوره کاملا متأثر و رد پای صهیونیست‌ها رو میشه توش دید، علل خصوص تنش‌های مثلا قومیت گرایی و تجزیه طلبی که در لایه‌های دوم و سوم برخی از این جریانات سیاسی در حال فعالیت هست، کاملا رد پای صهیونیست‌ها توش هست. اینا اصلا مستنداتی براش وجود داره که در جای خودش میشه مورد بحث قرار داد. اما عملیات نظامی گسترده اسم و رسمدار به نظر من فرصتش نیست، چون پاسخ دهنده کسی دیگری است. اما در مورد عملیات‌های اطلاعاتی و عملیات‌های ادراکی چرا این ظرفیت فراهم است. من در جمع‌بندی عرایضم باید این رو بیان بکنم که رژیم صهیونیستی امروز در وضعیتی قرار گرفته که برای خروج از اون باید دست به اقداماتی بزنه که به مانند شخصی است که در باتلاق گرفتار شده و هر چه دست و پا بزنه بیشتر غرق خواهد شد. یکی از دلایلی که مدت هاست رژیم صهیونیستی داره لبنان رو تهدید میکنه اما خودداری میکنه از آغاز این جنگ، ترسی است که از تجربه طوفان الاقصی در واقع براش حاصل شده. اگر ما کشتار ملت مظلوم فلسطین رو کنار بگذاریم از ماجرای طوفان الاقصی، آنچه رخ داده به ضرر رژیم صهیونیستی است. نتانیاهو داره تلاش میکنه که این شکست غیر قابل ترمیم رو بلکه ترمیم بکنه، اما هر روز دست به اقدامی میزنه، دست به ماجراجویی جدیدی که میزنه با شکست جدیدی مواجه میشه. طوفان الاقصی نام فلسطین رو به اولویت دنیا آورد. پروژه های صهیونیستی و امریکایی رو در غرب آسیا با شوک و شکست جدی مواجه کرد که در رأسشون مسئله عادی سازی هست. طوفان الاقصی موجب شد که محور مقاومت که هیچگاه تجربه نبرد یکجا و همزمان و هماهنگ رو نداشت صاحب این تجربه بشه. صهیونیست‌ها خیلی نگرانن که این تجربه در لبنان هم تکرار بشه. طوفان الاقصی موجب شد که فلسطینی‌ها یک گام بزرگ برای رسیدن به احقاق حق خودشون بردارن و فلسطین قبل از طوفان الاقصی با بعد از اون اساساً قابل مقایسه نیست و آنچه را که فلسطینی‌ها 75 سال به دنبال اون بودن و نتونستن احقاق کنن محقق بکنن، احتمالاً در سالهای نه چندان دور ما شاهد احقاق اون خواهیم بود. در مورد جنگ لبنان هم این رو عرض بکنم که حتی اگر جنگی رخ بده، اساساً رژیم صهیونیستی آمادگی جنگ طولانی مدت رو نخواهد داشت. پای سایر اعضای محور مقاومت به جنگ باز خواهد شد به انواع مختلف، به شیوه های مختلف و اساساً اسرائیل این جنگ رو آغاز خواهد کرد نه برای استمرار اون، بلکه برای خروج از بنبستی که درش گیر کرده. امید داره که
با آغاز این جنگ بلکه کشورهای بزرگ، قدرت‌های بزرگ وارد بشن و اسرائیل رو از این مخمسه‌ای که در اون گرفتار شده نجات بدن و یک پیمان مثلا همه جانبه رو امضا بکنن و بلکه از شر در واقع گرفتاری که در اون در غزه دچار شدن رها بشن. جناب معصومی، من یه سری سوالاتی دارم ولی که فکر کنم با توجه به اینکه زمان محدوده شما نکاتی که خودتون مد نظرتون هست و بفرمایید. من حالا اگه سوال جزئی وسطش بود میپرسم. من همین نکاتی که عرض کردم بیشتر از نگاه یا خوانش یک دشمن هست، اسرائیلی هست. ما باید یه بار خودمون رو بذاریم جای دشمن، در وضعیت اون، در شرایط اون، با گزینه‌های اون، با اضطرار اون یک بار بفهم. حداقل یک بار. بارها و بارها ولی یک بارش ضروری و لازم. اما ببینید اسرائیل انقدر هم که ما تصور می‌کنیم مبسوط الیت نیست. اسرائیل هم یه بازیگر مادی است، انسانی است، با همه محدودیت‌های خودش و با همه امکانات خودش. من به این موانع اشاره کنم که فردا دوستان ته دلشون خالی نشه، چون همیشه من میگم شما که صحبت می‌کنیم ما کاملا نگران میشیم. برخی همیشه وعده نوید و فتح میدن، شما که میای ما همیشه خلاصه نگران میشیم که چه اتفاقی. نه، این هدف این است که ما با عقل سرد به مسئول، فارغ از احساسات و عواطف و اون نقاط قوتی که داریم یه بار با نقاط قوت دشمن نگاه کنیم و البته یه بار با نقاط ضعفش هم نگاه کنیم، یه بار هم با نقاط ضعف خودمون به داستان نگاه کنیم. اینها به نظر من بدیهیات هستش. اسرائیل موانع زیادی داره برای ادامه جنگ، به ویژه در فاز در واقع تمام عیارش و حتی در فاز فعلی، یعنی استمرارش تا یک جایی کشش داره. ببینید مسئله اول اینه که شکاف‌ها، ما هر چقدر از طوفان الاقصی فاصله میگیریم، از اون انسجام اولیه‌ای که به وجود اومد به دلیل خب اون سطح ورود حماس و اتفاقاتی که افتاد، دوباره اسرائیل داره برمیگرده به شرایط پیش 7 اکتبر. اون شکاف‌ها و تظاهرات‌ها و اعتراضات. نمی‌خوام خیلی اغراق کنیم، هنوز کار داره تا اون مرحله کاملا به اون مرحله برسه، اما اون شکافات شکست دولت نظامی و این حالا اینا همه قرار نیست. اون شکاف دولت رو داریم که داریم دعواشو می‌بینیم، گانس و اسموتریچ و امثالهم که خروجشون از کابینه جنگ و اعتراضاتشون علیه نتانیاهو. شکاف دولت مردم رو داریم که باز در کف خیابان‌ها داریم می‌بینیم. مردم حالا طبیعتاً طیفی از مردم. و شکاف دولت ارتش، ما هر چقدر بیشتر از این ارتش اسرائیل درگیر جنگ باشه، شکاف بین دولت و ارتش سیاسی و نظامی ها تشدید خواهد شد. حالا بماند که شکاف مردم هم، یعنی به نظر من این قطبیدگی و تنش بین توده های مردمی هم در کف همین دعوایی که حریدی ها و لیبرال ها به هر حال یک روز این به کف خیابان خواهد رسید. نکته دوم مسئله وضعیت اقتصادی رژیم هستش که ادامه این وضعیت موجود به هر حال وضعیت سرمایه‌گذاری ها رو، وضعیت اقتصادی رژیم نیاز به یک وضعیت استیبلی داره. تا کی میخواد رژیم این جنگ بره؟ چقدر دیگه؟ چند ماه دیگه؟ چند سال دیگه؟ رژیم وارد یک مسیری شده که طبیعتاً اون دماسنج اقتصاد رو فعال کرده. شاخصه‌هاش رو در واقع نشون داده و نشون خواهد داد در آینده اگر بخواد وضعیت به ویژه در مسئله ورود به جنگ با حزب الله، پالایشگاه‌ها، زیرساخت‌های نظامی، فرودگاه‌ها، این چیزی نیست که قابل دوام باشه. ما در جنگ 33 روزه این رو دیدیم. نکته سوم مسئله ناسازگاری‌ها هستش. اسرائیل امروز در بدترین شرایط ممکن از ابتدای تأسیس دولت جعلیش، اصرار دارم من برای تأسیس دولت جعلی که به مخاطب صدها بار تاکید کنیم این دولت واقعی نیست، دولت ساختگی و برساخته هستش. در بدترین شرایطش هست، در بدترین شرایط روابطش هست با متحدین خودش، چه با آمریکا چه با متحدین اروپایی، به دلیل اون تصویری که از خودش ساخت. به هر حال اینها مدعی حقوق بشر، مدعی فشارهای جدی رو دارن تحمل میکنن. این بخش فشار روی اسرائیل میاد، بخش معظمش میاد روی آمریکا، میاد روی کشورهای اروپایی که شما پس چه شد این ادعای حقوق بشر که در همه این دهه‌ها شما ادعا کردید کجا رفت؟ خب نه اینکه اونها با حماس دوست باشن، با ما خوب باشن، عرض کردم نگران تصویر خودشون، نگران منافع خودشون، مسئله کشتیرانی، مسئله اقتصادی، تاثیرش بر تورم در کشورهای غربی، تاثیرش بر افزایش هزینه‌های تمام شده و چیزهایی که حالا آقای سمازاده فرمودن و موجود است در فضای این وضعیت از 1948 تا به نظر من بی سابقه است. حداقل من به یاد ندارم، ممکن اشتباه میکنم. مسئله سوم وضعیت غزه. اسرائیل
غزه رو نابود کرد، با خاک یکسان کرد، 40,000 نفر. اینها قابل، من نمیخوام از این پیروزی بسازم از نفع این اتفاقات، نه، ولی واقعیت این هستش که اسرائیل به هیچ کدوم از اون اهداف سگانه نرسید. حماس رو نتونسته نابود کنه، رهبران حماس رو نتونسته بکشه و هیچ کدوم از اسرا رو، حالا جز مورد استثنا، نتونسته بعد از 9 ماه چیکار کنه زنده، و حتی اجساد رو، بخش مهم اجساد رو نتونسته پیدا کنه. پس اسرائیلی که در غزه هنوز درگیره نمیتونه با حزب الله آنطور که میخواهد بجنگه. نکته چهارم احتمال مداخله ایران و محور مقاومت که فرمودن که مهمترین مسئله همون مسئله فروپاشی ترس است، ریختن ترس ایران. همون زمان که اتفاق افتاد من یادداشتی داشتم که مهمترین کمکی که اسرائیل به ما کرد، نتانیاهو به ما کرد، ترس رو ریخت. فهمیدیم که اقدام مستقیم برد بلند از درون خاک ایران ترس نداره، درد نداره. خب و بازیگری که ترسش یک بار ریخت احتمال تکرار رو علیرغم همه محدودیت‌ها داره. مهم به نظر من بزرگترین فایده و سود عملیات وعده صادق نه اون اصابت هاست، این ریخته شدن ترس در شعبه دوم وزارت خارجه در ایران بود. نیروهای مسلح ما در دوره‌ای به جایی رسیدن که در این چند سال اخیر و به ویژه در این چند ماه اخیر تبدیل شدن به شعبه دوم وزارت خارجه. اینو من به صراحت چون قبلا گفتم در برنامه شما هم تکرار میکنم. اینی که اینها رو به مأموریت نظامی خودشون برگردون، ما میتوانیم بارها و بارها از نتانیاهو و این اقدام احمقانه‌اش تشکر کنیم. نکته پنجم قدرت حزب الله است، تفاوت قدرت حزب الله و حماس. چیز به نظر من آشکاری است. نکته ششم وضعیت ارتش خسته از جنگ. من چون تجربه اینو در عراق داشتم، در سوریه داشتم، ارتش در یک جیتایی اندازه‌ای کشش جنگیدن داره. 9 ماه این ارتش در بدترین شرایط، ارتشی که ببینید به پشتوانه تکنولوژی می‌جنگه. البته خب روحیه نظامیش هم انصافا در دوره بعد از تو وعده صادق به دلیل اون در واقع تلفاتی که داد، اون روح همبستگی مذهبی واقعا ارتقا پیدا کرد، اما در نهایت برای یک صهیونیست جان و مال از همه چیز ارزشمندتره. خب حالا در یک جنگ شهری پرتلفات این ارتش تا جایی میتونه، حالا میخواد از این چاله در بیاد بیفته تو چاه حزب الله. ارتش ببینید همیشه نظامی ها، یعنی الان شما میگید نظامی های برخلاف آن چیزی که گفته میشه، برخلاف آن چیزی که همیشه گفته میشه که نظامی ها جنگ طلبن و سیاسیون جنگ طلب نیستن، اتفاقا اگر تاریخ رو درست بررسی کنید در عمده موارد این سیاسیون بودن که جنگ رو به ارتش تحمیل کردن. چرا؟ چون نظامی ها از هر کسی آگاه‌ترن به تبعات جنگ. به خاطر همین هستش که عموما بیشترین مخالفت با جنگ رو نظامی ها میکنن، اما قرار معمولا در جای دیگه ای نوشته میشه. یعنی بخش سیاسی معمولا قدرت املای بیشتری داره بر بخش نظامی. البته بخش نظامی میتواند کارچکنی بکنن و من فکر میکنم اگر سناریوی محاسبه نشده ای رو بخواد نتانیاهو و در واقع راست افراطی تحمیل کنه به ارتش، ما اون وقت شاهد انشقاق‌های گسترده تری خواهیم، چون اینها دارن وسط زمین تلفات میدن و فردا تاوان هر شکست رو اینها باید بدن. یعنی اینها به عنوان مسئول شکست معرفی میشن. همیشه پیروزی به نام سیاسیون نوشته میشه، اما شکست‌ها قطعاً و بدون هیچ تردیدی به نام نظامی. و نکته آخر مسئله فقدان آلترناتیو هست که آقای صمدزاده فرمودن. اینی که برای خب فردا چه؟ توی ایران اگه یادتون باشه اول طوفان اقصی بخشی در ایران میگفتن که خب فردا چه؟ بعداً چه؟ یعنی اگر اومد و حماس پیروز شد اینا همین سوال برای اسرائیل مطرح هستش. فردا چه؟ من چه کار کنم؟ 3 تا تجربه شکست خورده قبلی دارم برای بیرون راندن به شمال لیتانی نشد. توان جنگ گسترده رو که ندارم. پای توافق هم که حزب الله نمیاد. کدام گزینه رو من انتخاب کنم که این گزینه باشه؟ تنها یه راه براش میمونه. یعنی تنها راه منطقی به حساب این که به حساب محاسبه خدمت و ابزاری دارم اینه که جنگ رو در غزه تمام کنه. ولی خب این باز با اون منافات داره، تناقض داره با اون تصویر بازدارندگیش. اما همه این 7 موردی که من عرض کردم یک طرف، اینها رو گفتم که یه مقدار دلگرمی بدم، اما واقعیت این هستش که سیاست در سری اتفاقات محاسبه نشده هستش. همه اینها یک طرف، اون نیاز اسرائیل به احیای تصویر بازدارندگی و نیاز راست افراطی و نتانیاهو به استمرار جنگ، همه اینا یک طرف. یعنی این دو عامل به نظر من توان چربیدن بر همه اون 7 عامل رو داره. توان تحمیل بر ارتش رو داره. یادتون باشه در ابتدای غزه خیلی میگفتن آقا اسرائیل وارد نمیشود، فلان نمیشود، همینها شد. همه این اتفاقاتی گفته میشد برخی از دوستان که نمیتواند و نمیشود، توانست و شد. چون نیاز بهش بود. دلیل اون نیاز هستش.
این نیازه توان غلبه بر تمام این محدودیت‌هایی که عرض کردم رو داره. فلذا که من به دوستان در ایران میگم خیلی خوشبین و دلخوش به عدم حمله نباشید. قاعده و اصل بر افزایش تنش هست، کفش در یک اگر حزب الله نپذیرد، اگر حزب الله خروج نشه، اسرائیل چاره‌ای نداره به جز یک جنگ کنترل شده در جنوب رو انجام بده. اما آیا این به این معناست که اگر اسرائیل ورود کرد پیروز خواهد شد؟ تجربه‌های قبلی جنگ اسرائیل در لبنان به نظرم قابل بازخوانی هست. ممکنه که ما از این وضعیت بسیار تحت فشاری که در اون 7 عاملی که ذکر فرمودید بره به این سمت که حالا مثلا با یه فشار نمیدونم شاید عجیب یه محاسبه دموکرات‌ها بکنن برای فضای قبل انتخابات، یهو مثلا یه حالت کودتا مانندی دولت اسرائیل چپه بشه اصلا همین الان. من حقیقتش آمریکایی‌ها رو ببینید، ما اسرائیل رو به نظرم خوب نمی‌شناسیم. اسرائیل با همه اختلافات، با همه مثلا نیازش به احیای باز تصویر اولیه‌اش در بین همه طیف‌ها، شما آقای گانس در بیانیه استعفا چی کرد؟ مثلا جبهه شمالی شما نتونستید تعیین، یعنی اعتراض بین حتی مخالفین نتانیاهو اعتراض میکنن که شما چرا حزب الله رو سر جاش ننشوندی. یعنی الان امروز اتفاقا برخلاف بسیاری از دوستان که حالا جایی مختلف میگن، در اسرائیل یک اجماع بی سابقه یا کم سابقه است برای زدن حزب الله. اما روی زمین خب گزینه‌ها، سناریوها، یعنی میل هست، اراده هم وجود داره، اما خب فردا چه میخوام بکنم، کدومی که سناریو انتخاب کنم که بعدم از چاله در نیام به چاله بیفتم. نه میگم برای خروج از این چیزی که به نظر میادش راهی براش نیست، اصلا یهو نکته این رو می‌خواستم بگم. من به خاطر شده. این اتفاقا معتقدم ما آمریکایی‌ها رو نباید متغیر اصلی ببینیم. اسرائیلی‌ها اگر اراده کنن توان چربیدن، مگر اینکه عرض کردم آمریکا ممانعت کنه. ممانعت به چه معنا؟ پرواز ممنوع، عدم تسلیحات، بیاد بیسته، تهدیدات جدی، تحریم‌های جدی، اون کاری که با دیگران میکنه، کاری که با صدام در جنگ کویت کرد. الان همچین اینا معمولا اساسا نمیتونن به دلیل دلیل انتخابات نیاز دو طرفین به لابی چیز. فلذاست که آمریکا حتی تهدیدش هم نکرد، کاملا منافقانه رفتار کرد از ابتدای طوفان اقصا، خودش رو رسوا کرد و نشون داد که صادق نیست. چون برای صداقت کافی بود تسلیحات رو در اختیار قرار نده، کافی بود ممانعت کنه. ممانعت استانداردهای خاص خودش رو داره، شاخصهای خاص خودش رو داره. آمریکا مخالفت اعلانی میکرد اما ممانعت عملی و اعمالی نمیکرد. فلذا اینجا اعتقاد دارم آمریکا نه در شرایطی هستش و نه این توان رو داره، به این معنا که ما نباید خیلی هرمی به قضیه نگاه کنیم. اسرائیل یک موجودیت مستقل هست، توانایی‌های خاص خودش رو داره، ابزارهای لازم برای اعمال فشار بر آمریکا رو داره، اما به این معنی نیست که از آمریکا تاثیرپذیر نیست. این دینامیک هاست که در نهایت نشان خواهد داد. فلذا در جنبندی صحبتام این است که از دید من اصل بر جنگ خواهد بود. جنگ قاعده است، فارغ از حالا حد و حدودش و مؤشرات و شاخصه هاش. تنها چیزی که میتواند مانع این جنگ شود دو تا متغیر ممانع است: یک، پذیرش حزب الله برای خروج به شمال; دو، ممانعت عملی آمریکا و ممانعت و مخالفت اعمالی و نه اعلانی. دست شما در کنه آقای صمدزاده برای جنبندی. عرض کنم خدمت شما که همه نکات رو اساتید بزرگوار گفتن، من فقط چند تا نکته اضافه میکنم. مسئله اول از دید من مسئله جبهه داخلی رژیم صهیونیستی. در مورد جبهه داخلی کم صحبت میشه. درسته که اسرائیلی‌ها 9 ماهه که در حال جنگ با مقاومت فلسطینی هستند، اما به جرئت میتونم بگم که غیر از ماه اول تا نیمه های مثلا ماه دوم جبهه داخلی اصلا شرایط جنگی نداشته. یعنی مدارس باز شده، مردم میرن سر کار و بعد این نکته رو در نظر بگیریم که شاید جمعیت شهرک‌های تخلیه شده در جنوب و شهرک‌های تخلیه شده در شمال مجموعاً 10% جمعیت اسرائیل باشه و حدود 90% در جبهه داخلی زندگی میکنن. یکی از موفقیت‌هایی که ارتش اسرائیل الان او رو فاکتور میکنه برای کارآمد نشون دادن خودش اینه که من تونستم جبهه داخلی رو از صحنه جنگ خارج بکنم، برخلاف جنگ 33. برخلاف جنگ 33. و نکته‌ای که وجود داره اینه که میگه من حزب الله رو مدیریت کردم در جدار در عمق 20 کیلومتری و نذاشتم که این از عمق 20 کیلومتری تهدیدات گسترده‌تر بشه. تعداد عملیات‌های حزب الله که عمق 20 کیلومتر رو رد کرده بسیار محدود. از طرف دیگه موج گسترده بازداشتایی که به کمک تشکیلات خودگردان در کرانه باختری اتفاق افتاده، یعنی یک عملیات گسترده کم شدت در کرانه باختری که چیزی در حدود 300 شهید و حدود 7000 اسیر فلسطینی رو
اضافه کرده به آمار شهدا و اسرای فلسطینی برای امنیت جبهه داخلی صورت پذیرفته که همه اینها با ورود و گسترده کردن جنگ با حزب الله لبنان تمام این دستاوردها از بین میره. حزب الله روز اول که شاید تعبیر دقیق‌ترش این باشه ساعت و دقایق اول جنگ جبهه داخلی رو کامل به صورت عملیاتی به جنگی خواهد کشوند که سابقه تاریخی اسرائیلی‌ها چون این چیزی رو در سوابق تاریخی خودش ندیده. حزب الله این توانمندی رو داره، کیفیت رزم رو داره، انگیزه رو داره، تسلیحش رو هم داره. اینو هم اسرائیلی‌ها میدونن، هم حزب الله لبنان میدونه، هم سایر شرکای منطقه میدونن. یه سوال کوچیک بپرسم. ولی طبیعتاً گزینه اول حزب الله نیست. دقیقاً همین. اینم مسئله چون تبعات داره. یعنی اگه اسرائیلی‌ها میتوانند بدون آغاز جنگ لبنان با رسوندن کار جنگ در جنوب به یک مصالحه به نوعی آبرومندانه از جنگ خارج بشن. البته آبرومندی به این معنی که حکومت اسرائیل ساختار سیاسیش باقی میمانه، اما دولت نتانیاهو مثل دولت اولمرت که بعد از 2006 همه اتفاق نظر داشتن باید بره، دولت نتانیاهو هم خواهد رفت. اما حداقل از وجاهت ارتش چیزی باقی میماند. اما اگر جنگ با لبنان آغاز بشه، اندک دستاوردهای ارتش در مدیریت و حفظ جبهه داخلی هم از بین خواهد رفت و ارتش نیاز به بازسازی اساسی پیدا خواهد کرد، چیزی که الان نیاز نداره. به غیر از بخش‌هایی مثلا در فرماندهی در جنوب و فرماندهی در شمال، سایر اضلاع ارتش نیاز به بازسازی ندارن. این دو رکن هستن که نیاز به بازسازی دارن، تغییر ساختار. و البته مثلا حالا آمان به خاطر شکست‌ها و غافلگیری‌های اطلاعاتی اون نیاز به یک بازبینی مجدد داره. اما نکته‌ای که وجود داره این هستش که معادله جبهه داخلی به عنوان یک معادله مطرح شده در حوزه رسانه‌ای به شدت مورد کم توجهی قرار گرفته. همونطور که اسرائیلی‌ها در مورد داخل لبنان زیاد صحبت می‌کنن، واقعا شایسته است که کارشناسان و تحلیلگران محور مقاومت هم این انرژی و وقت رو بذارن و در مورد جامعه داخلی و جبهه داخلی اسرائیلیا صحبت بکنن. به شدت شکننده است و آسیب پذیره. یکی از تفاوت‌های اساسی جنگ در جنوب و در شمال این هستش که جنس شهرک‌نشین‌ها، جنس صهیونیست‌های ساکن در این دو نقطه کاملا با هم متفاوته. به خاطر همینه که مثلا شهرک‌نشین‌ها در جنوب به طور متوسط هر 10 ماه یک بار شاهد یک جنگ بودن، شاهد یک تهاجم و زد و خورد بودن. اصلا اینا بخشی از یهودیان ایدئولوژیک اشغالگر در جنوب ساکن شدن که از جنگ لذت میبرن، از تماشای جنگ، از بودن در کنار جنگ لذت میبرن و خودشون رو در معرض خط مقدم قرار میدن. اما در جبهه شمالی 18 سال جنگ نبوده. اینها بخشی از مناطق در واقع سکنه یهودیان اروپایی مرفهی هستن که به عنوان کاربری ییلاقی و ویلایی دارن از اون مناطق استفاده میکنن. اینا اون بخش برخوردار جامعه اسرائیلیا هستن که اصلا برای جنگ نرفتن، رفتن یه منطقه خوش آب و هوایی با یه رفاهیات حد اکثری در واقع گذران عمر کنن. حزب الله این آرامش رو کاملا از اینها گرفته. یعنی شرایط به گونه‌ای است که حدود 100,000 شهرک‌نشین‌ها در جنوب بخش قابل توجهشون برگشتن. یعنی ما الان شهرک‌های تخلیه شده در جنوب تعدادشون خیلی کمه. جمعیت اشغالگران آواره در اراضی اشغالگران جنوبی شاید تعدادشون مثلا به حدود 20,000 نفر 30,000 نفر برسه. اما شهرک‌های شمالی چیزی در حدود 80 تا 140,000 نفر تخلیه شده داریم و پناهجو داریم. اینا کسایی هستند که در هتل‌ها و در مراکز تفریحی و اینها در جبهه داخلی ساکن شدن و از ظرفیت‌های این بخش از جامعه دارن استفاده میکنن. یعنی یک کلی شدن، یه باری شدن بر دولت. 3 ماه یه بار هم بودجه در واقع هزینه این هتل‌ها و این مراکز اقامتی اینها رو دولت شارژ میکنه برای این اماکن. نکته‌ای که وجود داره اینه که تحمل جبهه شمالی نسبت به جبهه جنوبی برای این شرایط بلا تکلیفی به شدت پایینه و مطالبهشون به خاطر اینکه اینا قشر برخوردارتری هستند و به لایه‌های سیاسی ذی‌نفوذتری در دولت و کابینه رژیم صهیونیستی متصل هستند، فشار بیشتری میتونن تولید کنن. این فشار در جبهه جنوب نبود، در شهرک‌نشین‌های جنوبی نبود، در شهرک‌های شمالی هست. اینها به عنوان یک متغیر در سیاست داخلی میتوانند موج جدیدی از اعتراضات و ضد دولت نتانیاهو به وجود بیارن. اعتراض که تو چرا امنیت رو برقرار نمی‌کنی در شمال؟ که دولت ناتوان از تأمین امنیت، یعنی مطالبه جنگ دارن، مطالبه امنیت دارن. حالا این امنیت متضمن
عقب زدن حزب الله از جدار مرز، متضمن بازسازی، متضمن معامله با مثلا مقاومت فلسطین. اینا همه گزینه‌هاییه که مثلا شهرداران شهرک‌های اشغالی در شمال مطرح کردن. فشاریه که به سمت جنگ میره یا فشاری که به سمت مجبور کردن دولت خودشون با آتش بس میره؟ یک صدای یک پارچه وجود نداره، اما میتونه یک موج جدیدی از اعتراضات رو به وجود بیاره. تا الان ما شاهد این نبودیم که مثلا تجمع اختصاصی از یهودیان یا شهرک‌نشینان آواره مثلا در شهرک‌های شمالی در اراضی که پراکندن اصلا در جای مختلف پراکنده شد. اما میشود در امواج بعدی اعتراضات اجتماعی اینها رو منسجم دید، صدای واحدی بهشون داد. کما که الان در حال این ساخت این به لحاظ اجتماعی هستن که خودشونو پیدا کنن، اگه جای پراکنده هستن اعتراضات یک پارچه‌ای شکل بدن. نکته‌ای که وجود داره این هستش که آیا ما اینا رو می‌بینیم؟ آیا در جبهه رسانه‌ای محور مقاومت، در جبهه تحلیلی محور مقاومت ما به این معضلات عمیق داخلی اسرائیلیا اشراف داریم، بهش میپردازیم؟ نه. به همون میزانی که جنگ در محور حزب الله لبنان با اسرائیلیا شدت بالایی داره، در جامعه اطلاعاتی اسرائیلیا جنگ پرشدتی بین موساد، بین شاباک، بین ارتش در جریانه. در همین هفته گذشته 50 اسیر اینا آزاد کردن که یکیش رئیس بیمارستان الشفا بوده. تقریبا میتونم به شما به جرئت بگم که 3 روزه در بالاترین لایه تشکیلات امنیتی رژیم صهیونیستی یک جنگه که چه کسی دستور آزادسازی این 50 نفر علل خصوص این رئیس بیمارستان شفا رو داده، چون میگن شفا زیرساخت در واقع عملیات حماس بوده و اینا. همه دارن همدیگه رو اتهام میزنن. شاباک مسئولیت نمیپذیره، ارتش میگه شاباک مسئول آزادسازی بوده، شاباک میگه وظیفه من نبوده، ارتش آزاد کرده، اینا در اختیار ارتش بودن. موساد میگه این تبعات بین‌المللی داره، شما در واقع یه اسرایی رو آزاد کردی که ما میتونستیم تو مبادله تبادل اینا رو تبادل بکنیم. یک جنگ واقعی در جریانه. کوچکتر از این اگر در جامعه امنیتی و اطلاعاتی جمهوری اسلامی در جریان بود، الان کل تحلیلگرای منطقه داشتن در موردش صحبت می‌کردن. به نظر من کوتاهی بزرگی است که چنین جنگ‌ها و چنین مناقشات و چنین شکاف‌های درونی در جامعه اسرائیل وجود داره که بسیار خطیر و اهمیت درجه 1 داره و بسیار بی‌سابقه است و ما اصلا در موردش صحبت هم نمی‌کنیم و بهش نمی‌پردازیم. نه اینکه میتونیم موثر باشیم این شکافو تشدید کنیم، اون که یک اقدام در واقع اطلاعاتی و عملیاتی محسوب میشه، اما همین که بهش بپردازیم و این رو به عنوان یکی از متغیرها در ذهن خودمون در محاسبات بهش اشاره بکنیم، به نظر من خودش تا حد مطلوبی نشون میده که تحلیل ما در مورد اسرائیلیا در حال بلوغ هست. ما یکی از اتفاقاتی که باید بیفته این هستش که در مورد فهم دشمن و خوانش دشمن، ذهن دشمن بلوغ پیدا بکنیم. اینا رگه های اون بلوغ پیدا کردن است. اعتقاد من این هستش که جنگ در حال وقوع، در طرف محور مقاومت ضربات به شدت سنگینی وارد شده، ما ضربه های غیر قابل جبرانی دریافت کردیم. شهادت فرماندهانی مثل حاج ابوطالب در حزب الله لبنان، اینها ضربه های بسیار بزرگ به حزب الله لبنانه. از دید من پاسخی که حزب الله داده که 15 پایگاه رو همزمان مورد اصابت قرار داده حتما متناسب نیست، حتما این انتقام خون شهید حاج ابوطالب نیست، کما اینکه عملیات عین الاسد پاسخ خون حاج قاسم سلیمانی نبود. معادله به این شکل قابلیت تحقق درست و کامل رو نداره. چرا؟ چون وضعیت انتخاباتی در آمریکا طی میشه، جامعه اسرائیل هم بخوایم قبول بکنیم یا نکنیم از این شرایط عبور میکنه، علل خصوص اگر مصالحه‌ای در جنگ غزه اتفاق بیفته و اون وقت دشمن به صورت متمرکز بر تمامی توانمندی‌هایی که محور مقاومت به صورت دفعی وارد ارائه کردن شده، مثلا بلوغی که در عملیات‌های مقاومت یمن اتفاق افتاده، بلوغی که در عملیات‌های مقاومت عراق اتفاق افتاده، برای تک تک اینها طراحی خواهد داشت. اینها رو به صورت اضلاع منفک از سایر ارکان محور مقاومت به سراغشون خواهد رفت. الان ما رگه‌هایش رو در مورد مقاومت عراق، در مورد مقاومت یمن شاهدش هستیم. آمریکایی‌ها مستقل از اسرائیلی‌ها، فارغ از جنگ غزه، معادلات جنگ با لبنان به سراغ عراقی‌ها رفتن، به سراغ کتایب حزب الله عراق رفتن، به سراغ انصار الله یمن رفتن. طرح‌های عملیاتی در حال تدوینه. ساده انگاری است که ما علی‌رغم اینکه جنگ بسیار امر نامطلوبی است، من اصلاً دوست ندارم بگم که این یک مثلا تصمیم لاجرم است که باید بگیریم، اما طرف مقابل به صراحت داره در مورد اینها صحبت میکنه و در مورد زمانش
و چگونگی مهار کردن متغیرهای تسعیدی داره صحبت میکنه، اما اصل جنگ و اصل ضربه زدن به محور مقاومت رو درش تردیدی نداره. اختلاف در مورد چگونگی و زمانه. یعنی اگر صحبت از این بکنیم که مثلا در غزه به آتش بس برسن، در چی برسن، تازه آغاز یک پروژه گسترده امنیتی، یک جنگ تمام عیار امنیتی است. نکته‌ای که وجود داره که به نظر بنده رسالت ماست، رسالت برنامه شما و تحلیلگران محور مقاومت است، این هستش که ما افکار عمومی جبهه مقاومت رو آماده بکنیم، ذهنیت رو واقعی بکنیم که آقا این جنگ امنیتی اینطوری نیستش که با پایان یافتن جنگ قضیه نقطه قرار بگیره و همه چیز متوقف بشه. نه، شما اتفاقاتی رو رقم زدید که این اتفاقات بدون پاسخ انتقامی در واقع دشمن آرام نمیشینه. درسته که جنگ تمام میشه، منازعه نظامی تمام میشه، اما وارد یک جنگ تمام عیار امنیتی میشیم. اون جنگ چه شکلی داره باید بشه ساعت‌ها راجبش صحبت کرد، اما رگه‌های او همین الان در حال بروز و ظهوره و ما نسبت بهش توجه داشته باشیم. جنگ در لبنان با همه این فاکتورهایی که عرض کردیم یک امری است که جاری است و باید بهش توجه داشت. دارایی‌های راهبردی، سرمایه‌های راهبردی مقاومت در حال آسیب دیدن هست، در حال فرسایش هست. باید این مطالبه رو داشته باشیم که متناسب دارایی‌ها و سرمایه‌هایی که آسیب می‌بینه به دشمن هم ضرباتی وارد بشه و این وارد آوردن این ضربات به سرمایه اجتماعی و پشتیبانی افکار عمومی محور مقاومت نیاز داره. این اون وظیفه‌ای است که اینجا رسانه‌ها و تحلیلگرا باید به سمتش برن، حرکت بکنن و برجستش بکنن. ببخشید. ممنون از لطفتون آقای مسعود. شما نکته تکمیلی استفاده کردم از خدمت‌های زنده شما. تشکر می‌کنم هم از شما و هم همچنان مشتاق عزیز که الان در خدمتتون نیستیم و تشکر می‌کنم از شما مخاطبین عزیز که شاهد این برنامه بودید.